Hello. Yes, can. Yes, but it's not. Just a second. Just a second then. Hello, Danny. Hello, Bogdan. I cannot hear you well. Can you hear me now? Yes, it's better, but not like it's not very good, but it was better. Faudra juste parler plus fort, parce que... Oui, je vais essayer de mettre de là, ouais. Je vais déplacer ça. Oui. Il y a 24 participants qui attendent. Voilà, on va... on commence tranquille. Hasti, do you hear me? Yes, now yes, it's good. I can hear you. Okay, good. So, what about me? Sorry? Is my voice okay? You can make hear me properly? Yeah. 20 I was stressed. people waiting. So that will be something like that. Okay. Oh, but the voice should be okay for me to hear it well and to. So is there another one there? Cool. Hello. No, I couldn't hear you. Sorry. Let me do. سلامتی خانم. حالا شما؟ سلام آقا حافظ. خب البته من نمیبینم، دارم بچه‌ای که منتظرن وارد میکنم، بهشون اجازه ورود میدم. خب آقا حافظ، منم از این ور الان با لپتاپ میام. منم اگه اد میکنی منم بچه‌ها دونه میزنم که شما خیلی اذیت نشید. من اینو نمیدونم چه شکلی، اینو بردم چون خاص بوده انجام داده. فقط اینکه من متأسفانه لپتاپم صداش مشکل داره، مجبورم با گوشیم بیام. یعنی الان هم دارم. آها خب اوکی. آره. حالا راحت باشین چون بچه‌ها هم دارن آنلاین میشن. آره. سلام به دوستان عزیز. خیلی خوش اومدیم به این وبینار آنلاین بیکری. سلامتی. آقا صدای بلدان خیلی کمه. داره فارسی حرف میزنه. داره فارسی حرف میزنه میگه سلام. How are you? از بخیر. Hey. How is everything, Bogdan? Yes. Hi, Michel. How are you? Nice to meet you. Thank you so much. Oh, right now. Hi guys. Hello. Hello everyone. Hello. آقا حافظ کاش به بلدان بگید شما هم چیز کنه، شما دسترسی داشته باشید، شما بگید که من بیرون بیام. من تو صفحه من هیچ کاری نمیتونم بکنم تا اینکه بچه‌ها اجازه بدن. Bogdan John. Yes, tell me. Could you please make me admin because I want to invite some of people to channel. Thank you. من اصلا نمیتونم خارج بشم فعلا. هر وقت که شما اوکی شدین بگید تا من بیام بیرون. چون باشه اجازه بدین. دوستانم دارن دونه آنلاین میشن. فکر می‌کنم الان چند نفرن که به چه صورته.
من که امروز تونستم بدون VPN وارد بشم. خیلی عجیبه. جدی بدون VPN اومدی؟ من دوستم قبل 1 ساعت قبل من یه وبینار دیگه داشتم اشتباه، یعنی بدون اینکه بدونم وارد شدم، دیدم وارد شد الان. آره بدون VPN. جالبه. آره من دیگه از اون وارد شدیم، میشناسمون دیگه این ما. خب دوستانی که وارد شدن خیلی خوش اومدین. لطفاً صدای اسپیکرتون رو قطع کنید، میوت کنید تا صداتون داخل گروه نباشه. اگر جای سوالی داشتید میتونید دست ببرید بالا. میشل و خانم قنواتی به شما اجازه دسترسی سوال میدن که بتونید گام به گام بریم جلوتر. فقط تصاویرتونم پخش میشه. دوستان عزیز لطفاً میکروفونشون رو خاموش کنن. دوستان عزیزم خدا چتتون انتخاب کنید. صداتون پخش میشه و متوجه نیستیم. عزیزم به من اینترنت رو میدین لطفا؟ مرسی. آقا به شما اوکی شد که من خارج شم از این من صفحه هنوز دیگه؟ نه هستی خانم اوکی نشدم، منتظرم که من بمونم تا شما بیه. صف میتونی بکنی؟ از صف فیلم میگیرم دیگه. این میکروفون ها آنه همچنان خیلی از بچه ها آنه میکروفون. Asti Jan and Hafez Jan, when would you like to start? I cannot start because I'm in another page to let people come in. So there should be someone like Hafez to let them in. I see. And then in case I can join you there. Yes, right now. Bogdan Jan, please make me host because I want to invite some of people to channel. Thank you. من ریکوست ها دیگه میزنم حالا. سلام خانم هستی خوبی؟ سلام خیلی خوش اومدید. مرسی فاطمه نژاد. دستتون بخیر. خوب هستین شما؟ بله آقای فاطمه نژاد خوبین شما؟ ببخشید متوجه نشدم از صداتون شناختم ولی. مرسی قربون شما. خیلی ممنون. سلامت باشید. شما خوب هستید؟ خیلی خوش اومدید. خوشحالم که دوباره با شما هستم در اینجا در خدمتتون هستم. Okay, everyone, here we are ready. زیر روشن کن محمد بس. Shall we start? Okay, let's start. خب شروع کنیم. هستی خانم میخوام من توضیحات رو بدم بعد شروع کنیم. بله آقا حافظ میکروفون با شما. دوستان ما تا بقیه دوستانم بیان کلاس رو شروع میکنیم. خیلی خوشحالیم که در خدمتتون هستیم روز شنبه و تشکر میکنیم از بogdan و میشل عزیز که ویکندشون رو به ما اختصاص دادن تا بتونن انتقالات مربوط به بیکری رو اطلاعاتشون رو به ما بدن. لطفا میکروفوناتون رو حتما خاموش بکنید و اگر هم آنلاین هستین که در واقع تصاویرتون هست جای مناسبی باشین که حکم کلاس هم ادا بشه. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. هر سوالی نکته‌ای بود میتونید دستتون رو ببرید بالا و بپرسین و کلاس رو میسپاریم به دست میشل و بogdan عزیز و کلاس رو شروع میکنیم. من عذرخواهی میکنم، من همچنان دارم دارم کانفرم میکنم بچه‌ای که میخوان بیان و این دوباره من هی با میام تو اون صفحه و فیلم تمام نمیدونم حالا به بogdanم گفتیم bogdan اگر منو هاست کنه منو خارج کنه. بچه‌ها رو منو اد خارج کنه. آره من بچه‌ها رو اد میکنم که بتونی شما کلاس رو ترجمه‌اشو شروع بکنید. اوکی. bogdan جان. Yes, we are ready. Please make me admin if you can. Great. Because I want to accept people to come in channel and Hasti starts to translate. Tell me again.
if you can, please make me admin. I want to accept people and Hasi then starts to Yes. translation. Thank you. چون من این کسی گو بکنه بگه چرا موفق دوستان ما تا دقیقه دیگه کلاس رو شروع میکنیم. خب تhank you بگم. هستی خانم شما میتونید شروع کنید، من بقیه بچه‌ها که میان رو اکسپت میدم. بله خواهش میکنم. مرسی آقا حافظ مرسی، هستم متشکرم. خودتون. مرسی ممنونم. خواهش میکنم. جناب صفایی سلام. سلامت جان جانم. خیلی خوش اومدی. قربان شما. خواهش میکنم عزیزم. فقط دوستان میوت کنین اسپیکرتون رو که دیگه بogdan جان و میشل کلاس رو شروع کنن و بریم سراغ بحث کلاس. من که اسکریم دیگه نباشه با یکی ده بگردش خواهی تو بری سر کلاسه Ready to start? بیا پلاس هم معلوم نیست. من علاقه به یافتن نون ندارم. نون نیست کروسان نخورد حالا. Hello Michel. Bogdan, can you hear me? Could you please start? Yes. You are ready. Okay, good. Michel, that's everybody. Using the Michel, new program, and just share some nice idea from France. Sorry. I cannot hear Michel very well. I cannot hear him. And welcome everybody. I hope that everybody is happy to be with us online. بچه‌ها بهتون خوش آمد میگن و امیدوارم که خوشحال باشید از اینکه تو جمع هم با هم دیگه هستیم در اینجا. I will share some idea about the classic French croissant and just a nice apricot tart because apparently in Iran is the season for the apricots. بعد نکته نکته که هست که امروز آموزش کراسان رو با هم دیگه داریم و تارت زردآلو با توجه به اینکه الان فصل زردآلو هم هست اینجا و موجود هست توی بازار، تارت زردآلو رو میخوان آموزش بدن که البته من براتون یادداشت کردم که در صورتی که زردآلو در دسترس نباشه از هلو یا گلابی هم این توضیحات من بهتون بدم که یادداشت کرده بودم براتون. میتونید استفاده کنید. Yeah. Okay, for this time is our first time I think in life with Iran. I'm really happy, and it's a really beautiful opportunity for me to share a moment with you guys. Because of the tradition and the interpretation, I will try to do my best, talking slowly, understood everything. بچه‌ها قسمت اولش خیلی خوب شنیدم. خوشحال هستن که با جمع ما ایرانی ها دارن میخوان کار کنن با توجه به اینکه براشون یک شانس خیلی خوب و قشنگی هست که بتونن در کنار ما باشن و با ما آموزش داشته باشن. Bogdan, sorry, I cannot hear Michel very well. I don't know. I should focus to hear him. Sorry. Bogdan? Hello. All right. Hello. All right, guys. This is, as people tell you, my name is Michel, and welcome in our kitchen. Just to make a really short story about me, I'm born in Paris, learning first as a chef cook. Then I make diploma for French pastry. And after 5 years in the school, I decided to travel between Paris and south of France.
بچه to همونطور که finish after a few years could you please in let me Mexico. translate it for people? Sorry. بچه همونطور که گفتن که اسمشون میشل هست، آقای میشل کاس هستن که فرانسه به دنیا آمدن و بزرگ شدن و توی مدرسه آشپزی تو فرانسه 2 مدرک شف، در واقع شف پاستری و غذا شف آشپزی رو دارن، مدرکشو دارن، ولی بعد از اون تصمیم گرفتن که از فرانسه برن و سفر کنن از فرانسه و ادامه ماجرا. بودن. Sorry, Bogdan, I cannot hear you well. Going in Mexico at 27 years and deciding to opening my home shop, French pastry. I was the first French chef opening the French first pastry shop in Mexico in 2001. A few years, 5 years exactly, I selling the shop and deciding to coming in Holland, Netherlands. بچه سال 2001 تصمیم میگیرم برم مکزیک، از فرانسه رفتم مکزیک و در اونجا مغازه خودشون رو در واقع افتتاح کردم و کار کردم، ولی بعد از چند سال، بعد از حدود 5 سال تصمیم میگیرم اونجا رو بفروشن و برن هلند و هلند کارشون ادامه بدن. Yes, please. And in 2006, I start to coming in Netherlands, a really small country next to France, with a really different language, different culture, but also where was no really a French bakery. Because I decided also to start my home shop. I start alone, and now after a few years we have 7 shops, and we have 35 colleagues, friends, people working together. Yeah, and I'm really happy to share organic bread. از سال 2007 هم بچه‌ها اومدن به هلند و در واقع یک فرهنگ جدید، یک زبان جدید و شروع کردن به کار و فروشگاه خودشون رو افتتاح کردن و الان 7 شعبه دارن توی هلند و حدود 45 تا هم نیروی کار و دوست دارن که با هم یه کار دارن انجام میدن. Yes. Okay, that is my presentation, and we will have time to speak together the whole workshop. I'd like to start, if you all people ready. Some people maybe would like just to listen, to watch, and maybe some people would like to make in the same time of me. To make this workshop easy, I just get to work slowly, and you can just take a notes. You can stop me if I go too fast, and just enjoy the moment. We will start with the croissant dough. بچه الان میخوام خمیر کروسان رو تهیه کنم. اگر دوستانی، من نمیدونم چون الان من دارم صفحه ایشون رو میبینم، اگر دوستانی در همین حال حاضر میخوان همزمان با ایشون کار کنن، من نمیدونم الان تعدادی هستن از بچه‌هایی که بخوان کار کنن یا نه. اگه دیگران که نه میخوان فقط یادداشت برداری کنن و بشن اوکی هست، اونهایی که میخوان کار کنن اگه در جای نیاز داشتن که ایشون تکرار کنن یا توضیح خواستن، میتونن در همون لحظه ازشون بپرسن، براشون تکرار میکنه. میگم الان من چک کردم نمیبینم چون ویدیو اکثرا آف الان. فکر نمی‌کنم کسی در حال حاضر بخواد کار کنه. اگر کسی هست اعلام کنه که حداقل مسئله وایس بفهمم، چون از ویدیو که من چک کردم کسی همزمان کار نمیکنه. میشه لطفاً بچه‌ها اطلاع بدید؟ Hasti, when you finish the translation, please call Michel to start. Yes, please. Yeah, say it. Because I wanted to. The point is that I think there's nobody here now to have ingredients to work. As I asked them, there's no one.
I cannot see anyone be in the kitchen or have the ingredients to work. Okay. Yeah, okay. But okay, Michel, please. Michel. Yes. All right. Just to make sure for everybody, for the croissant, we will need flour. For this recipe, I take 500 grams of flour. Just usual flour. We have 120 grams of sugar. ببین We will have 10 grams of salt. اینجا که نوشته بزنی I will have 20 grams of yeast and 50 grams of butter, soft. And we need 140 grams of milk, very cold if you can, and 125 of water. خب بچه با توجه به اینکه من لیست مواد رو قبلا براتون فرستادم و همه با چون در اصل 1 کیلوگرم بود پایش، ولی ایشون الان دارم چون میخوان تو حجم تعداد کم برای شما مواد رو به صورت نت با 500 گرم انجام دادن، یعنی تمام موادی که من توی لیست براتون قبلا فرستاده بودم با 1 کیلوگرم بود و همه رو به صورت نصف داریم اینجا توضیحاتی که دادن. مواد لازم قبلا در اختیارتون قرار گرفته. Yes, Michel. Yes, and you can make also only milk if you don't like some water, but anyway, it's always liquid is half of the flour. If we make with hand, we will need always some extra water because with hand you always take a little bit more of humidity. I will make one with the machine for the professional or people have a machine at home, and I will make in the same time one with hand for people at home who enjoy to make some croissant. Yes, بچه نکته‌ای که هست میتونید یا فقط ببین الان از دو ترکیب آب و شیر دارن استفاده میکنن. نکتهش اینه که میتونید هم از آب استفاده کنید هم از شیر، یعنی اگه کسی نخواد از آب استفاده کنه میشه جایگزین شیر استفاده کنه یا برعکس، ولی خب ترکیبی که اینا استفاده میکنن از همزمان هم از آب هست هم از شیر، و اینکه الان میخوان هم از طریق دستگاه اینو به شما نشون بدن و هم بعد از طریق ورد دادن با دست، و کسایی که دستگاه دارن و کسایی که دستگاه ندارن. Yes, Michel. We are waiting for you, Hasti. When you yes, when you I are say ready, yes. you call Michel. I call Michel. If you can, you know, maybe connection Yes? is not good. Yes, please. Okay. All right, we start in the same time machine, and you put the whole ingredient, sugar. You can put the yeast, butter. الان دارن مواد خشک رو ترکیب میکنن، شکر، آرد، مخمر و مواد پودری ما رو. نمک. دو سری داره انجام میده که یکیشو با دستگاه انجام بده، یکیشو از طریق دست، برای همین دو سری مواد رو داریم. Yes. The liquid. And for me also. اول مواد مایع‌مون رو الان داره ترکیب میکنه. Donc là c'est. The mix with milk and. آقا فسکاش به بگدان بگه اصلا منو خارج کنه، چون من مرتب درخواست دارم برای ورود. هستی خانم من دوباره خودم خارج شدم، الان هاست نیستم متاسفانه. آها اوکی. آره برای همین مشکل دارم. من که از بگدان دوباره بخوایم که شما رو هاست کنم.
بچه اول مواد مایعمون رو ترکیب کردن اینجوری مواد خوش اون کره 100 گرمی که البته الان نصف هست 50 گرم هست رو با مواد قاطی کردن. اینجا ترکیب مواد خشکمون هست و کره. وقتی که همه این مواد با هم ترکیب شد همزمان دیگه مواد توی دستگاه و دست رو دارین با هم دیگه میبینید. Okay, when we have the mix, وقتی مواد این به این صورت با هم ترکیب شدن اینها رو از ظرف خارج میکنه. the screen, then we will start to work the dough. First mix. And we will work the dough already with this part. به فرم دستشون خیلی توجه کنین که با وسط کف دستشون و انگشتانشون چطوری روی خمیر کار میکنن. با کف دست میکشن جلو و با انگشتاشون برمیگردونن لبا رو به عقب. این تکنیکی است که برای کار با دست برای بچه‌ای که یا دستگاه ندارن یا حالا به هر طریقی میخوان با دست کار کنن این ترکیب تکنیک درس دادن. In the country where is humidity, like in Holland, it's raining every day. میگن که ترجیح میدن که خمیر کراسون حتما تقریبا سفت باشه. Nice dry croissant after cooking. و فکر کنم این 500 گرم آردی که ترکیب کردن حدود 5 تا. You can put a bit more liquid. Sorry, Bogdan. Sorry, excuse me. Could you please ask Hafiz to let the people in? Because every time I have requests and it makes me not, I cannot focus. Bogdan? بچه‌ها این تکنیک دست رو حتما توجه کنید چون خیلی کاربردی هست مثلا برای خمیر با حجم کم که نمیخواد از دستگاه استفاده کنید. When you do with your hand, the dough has to be more soft. Otherwise, it's really elastic, and you cannot do it the croissant with your hand. That's why some people put a bit more liquid. Like me, for the hand, I put more liquid. And for the machine,
بچه نکته که هست وقتی که خمیرتون رو وزنید باید بافت خمیرتون خیلی نرم باشه، نرم و خیلی ملایم باشه به خاطر خاصیت کشسانی که ایجاد میکنه توی خمیر. باید خاصیت کشسان داشته باشه خمیرمون. منظور از خاصیت کشسان به این صورت هست. ببین الان پاره شده این. یعنی اینکه این خمیر ما آمادگی نداره، هنوز آماده نیست برای کاری که میخوایم انجام بدیم. و تا اونجا این کار رو ادامه بدیم که وقتی که یکی از خمیر رو برمی‌داریم، خمیر صورت خاصیت کشسانی داشته باشه. To finish the network. The rest time the gluten will working and make strong the network. Just if you are not sure about yourself, let the wheat working for you, the gluten will be happy to creating his home network. نکته که هست بچه‌ها، ما با استراحتی که بعد از این به خمیر میدیم باعث میشه تا گلوتن توی آرد اون شبکه سازیش رو انجام بده و اون خاصیت کشسانی که مورد نظرمون هست رو به ما بده. این هم خمیری که دست. این تفاوت خمیر دست و ماشین هست الان. این برای ماشین 5 دقیقه زده شده، تقریبا خمیر ما آماده است دیگه. خب این یعنی اینکه وقتی که یک مقدار پارگی داره حتما یعنی با 1 دقیقه 1 الی 2 دقیقه دیگه با دستگاه خمیر زده بشه تا اون کیسانی رو به ما بده. Five minutes with the first speed and just 1 or 2 minutes with the second speed. Some people have a KitchenAid, maybe they need to put in number 7. با دستگاه 5 دقیقه با دور کند هست در ابتدا و از مثل الان که نیاز هست 1 تا 2 دقیقه اضافه شه اون رو با دور تند انجام میدیم. پس 5 دقیقه دور کند و 2 دقیقه 1 یا 2 دقیقه بستگی به نیاز خمیرمون دور تند هست. This is the finish. You can see that again the test. این خمیر دستگاهی که میخواد تست بزنه برامون کشسانیش رو. You can see now this is finished. این خمیر دیگه خمیری هستش که آماده است، خمیر مورد نظرمونه که دستگاه تهیه‌اش کرده در واقع. Again, because it's a workshop and demonstration, we will play with the dough. I will show you that this is with the hand. I also want to explain that we have to believe in the work of the gluten and leave it working to finish this network. باشه همون توضیحی که دادم در مورد استراحت خمیر و علت اینکه استراحت میکنیم به خاطر اون شبکه سازی که گلوتن توی آرد و توی خمیر ما ایجاد میکنه. This I like to leave outside for 30 minutes.
We say room temperature. بچه ها باید حدود 20 تا 30 دقیقه بیرون توی دمای بیرون بمونه استراحت کنه خمیرمون. من نمیتونم ببینم الان نور هست چنده؟ آها بچه هم Only have to be like 23, 24 degrees. آره این دما باید به صورت 23 درجه 22 درجه باشه 22 23. This is information to help you. That's why we have to start with cold water and cold milk. If we're going fast of 25, then 6, the yeast will start working too quickly and give too much fermentation. It's 23, 24, you're happy. بچه نکته که از دمای محیطمون باید همین همین اندازه 23 24 درجه باشه که کمتر باشه و علت این که ما گفتیم از شیر و آب سرد استفاده میکنیم برای این بود که مخمرمون خیلی نتونه فعالیت کنه با دمای بالاتر حرارتش زیاد میشه. الو میشل؟ Yeah. Sorry, Bogdan, but I should try hard to listen, to hear him. Sorry. No problem. I will leave one outside for the hand and one for the machine. Now we have a few options. I like this one to give flavor, to give power, and to leave the gluten make it network. Some people would like to make cool directly. Sorry, I cannot hear. Yeah. If you see sorry, Bogdan. Sorry, Bogdan. Use sourdough. حافظ من صدای نویز خیلی شدید رو میشنوم که باعث شده من نمیدونم الان از محیط کاری اونها هست یا از بچه ها. اگه لطف کنید دستگاه که روشن میشه از قانونی صدای نویز هست ولی الان این نویز رو در حال حاضر نداره. آره من این لحظه واقعا اصلا نمیشنیدم. آره دستگاه که روشن میشه اون نویزه به وجود میاد. And we miss something and we believe that maybe it doesn't work because they don't have sourdough. So this is without sourdough, but with half an hour outside, we have a nice taste. بچه‌ها خمیر رو که ایجاد کردن میگن که الان اینو بدون سورد و بدون خمیر ترش انجامش دادن و الان باید بپوشونن خمیر رو با پلاستیک و توی محیط بمونه محیط بیرون تا اون تخمیر اتفاق بیفته. ولی خب دمای محیط هم خیلی تاثیر داره که نباید خیلی گرم باشه که مخمرمون خیلی فعالیت نکنه. With plastic and we put 30 minutes and alarm makes 2:35. We see you. 30 minutes. 25 دقیقه منتظر میمونیم تا خمیرمون آماده بشه. Just to following the workshop. If you are in your home, just leave it like this, and I will explain after how to make the whole process. Is it okay, Hasi? I cannot hear Michel very well. I should try to hear him, and it's not easy for me to hear him. Your voice is okay, but not for him. And right. Could you please tell Michel to explain shortly, like in a few, like 2 sentences, then I have time to translate for the guys, for participants, please. So when it's long, I cannot like explain all details, maybe. Yes, then we have this dough, fresh, and outside for half an hour. Give a nice flavor. We put the plastic in top. We leave it bowl like this. Okay.
باشه همون توضیحات اول دیگه، حتما پلاستیک رو باید روش نگه داریم برای استراحت خمیرمون و به خاطر اینکه از در واقع خمیر ترش استفاده کردن فلیور بوی خیلی خوبی میده. ببخشید بچه صدای اون نویز انقدر گوش من اذیت کرده که Okay. Yes, Michel, yes. Now we can imagine that after half an hour, you have to put in the freezer 40 minutes in the black like this. Imagine in half an hour, I will have this. I will put in square like this. I will use my بچه plastic. نکته‌ای که هست الان این خمیر آماده شده از قبل دارن، خمیری که نیم ساعت استراحتش رو کرده In half an و hour, پهن شده. I will make the bowl flat. I will make it just nice. Rectangular. Ready to work in 40 minutes. آره بعد این We خمیر can رو هم use وقتی که hard plastic if we don't have this kind of plastic at home. Sorry, can Michel, also may I use explain? cooking paper. Yes, this is what we're going to do. We will put in the fridge. بچه بعد از نیم ساعت استراحت حتما باید خمیرون به این شکل مربعی که داریم در بیاریم حتما و اینکه اونو به اون حدود 40 دقیقه توی it's 40 minutes. Sorry, it's 40 minutes in the fridge. The freezer 40 minutes or in the fridge 2 hours. بچه‌ها 40 دقیقه توی I like to work فریزر with the یا freezer. 2 ساعت توی یخچال، ولی خودشون میگن ترجیح میدن توی فریزر بذارن 40 دقیقه. Then we will switch. And after 40 minutes, this square. باشه خمیری که الان دارن خمیر هستش که 40 دقیقه رو تو فریزرش استراحت داده بهش دیگه، آماده تقریبا خمیر دیگه از قبل آماده شده است. I like to work with a freezer, but if we don't have, we just work with the fridge at home. Yes. ترجیحشون اینه که حتما از فریزر استفاده بشه، ولی خب اگر که چین میشه از یخچال هم استفاده کنیم، توی یخچال برای 2 ساعت هم نگه داشت. Yes, if you like to take 20 centimeter, it can help you to know where to put the butter and for how many centimeters. This 20 would be nice. The croissant would be 22. آره بچه برای اینکه اندازه یک کره هم که بعدا میخوایم روش کار کنیم و دقیقاً دستمون باشه، عرض خمیرمون رو 20 سانت میگیریم. میتونه تا 22 سانت هم البته باشه. Okay, we talk about the butter. Of course, we have in Europe. We have a nice opportunity to get French butter, which is special for croissant. It's 1 kilo. That would take 1 kilo 500. بچه توضیح میدن که خوشبختانه اونجا این شرط هست که کره خیلی خوب فرانسوی رو داشته باشن برای تهیه کراسون. حالا بچه من الان دیدم بچه‌ای که هستن که پیام میدن از پایین یه سری سوال دارم. بعد از این مرحله توی مرحله پرسش و پاسخ در مورد آرد، اینکه چطور با تجربه که آردهای متفاوت داریم و کره اینا رو توضیح میدیم. الان پروسه انجام کار رو توجه کنین. بعد همه اینها رو من میپرسم چون من همه رو یادداشت میکنم، سوالاتتون رو میبینم و میپرسیم. همون لحظه تو پرسش پاسخ بپرسید لطفا. مرسی. If you don't have this kind of butter, which is like 80% of fats,
you can also first, depending on the butter you have at home, you can starting first to work the butter. Broken it. This you have to make before to start the croissant. If it's the butter in your home, not a really good quality, you first work in the croissant, the butter, sorry. بچه کره که استفاده میکنیم 80 قبلا بین 82 در واقع 80 تا 82-3% باید چربی داشته باشه حتما. قبلا بچه‌ای که اینجا هستن کار کردن. Right? You just working the butter. And just could you please explain why you are working with the butter? And then you have to put. Please ask the question again. Why are you working with the butter? Because I couldn't hear him. If why you he's have working? A good quality of butter, you will work the butter to give elasticity. Otherwise, the butter will broken in the dough, and we will have some piece without butter. بچه‌ها برای اینکه بدونید کره که دارید میشه یعنی کره مناسبی هست یا نه با این حرکتی که انجام دادن کاری که روی کره کردن در واقع کیفیت کره رو اینکه مناسب هست برای این کار یا نه رو پیدا میکنه و میگم توضیحات مربوط به کره و آرد هر دو رو من قسمت پرسش و پاسخ همه رو ازشون میپرسم و به شما اطلاع میدم. Right here we have like 1 centimeter. And I'm going to look for 5 millimeter. What we do, 5 millimeter. We just first pushing in the first corner, then the other corner, and we go after that in the middle. تکنیکش این بود که اول لبه ها رو پهن کردن و بعد به وسط کار اومدن. حتما دقت کنیم توی تصویر فرآیند کار هم از دیداری خیلی توجه کنید. We try to be in the same height. تمام قطر کره‌مون سراسر باید حدود همون 5 میلیمتر باشه که می‌خوایم بهش حتما. I prepare my butter first. You have to be soft. If you see the butter is soft, but it's also elastic. آره ببین الان خاصیت کرم این خاصیت کشسانی داره. Soft butter. از هم وا نمیره در واقع. نرم و کشسان هست. This is a special for croissant. But at home, if you buy a good quality of butter, it can be hard. So you have to make first what I show soft. Put in the fridge again for 15 minutes maybe to be ready to use. باشه اگه کره شما کره چیزی نیست با یکم ورز دادنش و بعد اینکه دوباره توی فریزر بذارین تقریبا به این خاصیت به این ویژگی کیسانی میرسه کره‌تون. ولی حتما باید همون چربی چند درصد 80 چند درصد 82% رو داشته باشه. We don't put too much flour. خیلی آرد نمی‌ریزیم. It's not necessary for the croissant dough. در حدی که به صفحه کارمون نچسبه خمیرمون. I have my 20 centimeter. And what I'm going to look is to have double of the butter. عرض خمیرم الان 20 سانتی متر هست و باید اندازه خمیرمون 2 برابر الان طولش باید 2 برابر اندازه کرمون باشه در واقع. Always we take out of the table, we move it a little bit. و نکته این که همیشه باید خمیر رو از سطح کارمون جدا کنیم و جابجاش کنیم برای یک جا نگهش نداریم. The dough has to be really cool. خمیرمون باید خیلی سرد باشه. Just a little bit of flour, not too much. مقدار خیلی کم از آرد رو روی سطح کارمون میپاشه. چون گفتن که نباید آرد زیادی مصرف بشه برای این خمیر. All right. We have like a 40 here, 44.
It's beautiful. الان حدود 44 سانتی متر طول خمیرشون هست. And we try to make at home. Of course, it's not always easy, but always we try to make our best. توی خونه تهیه Maybe it's your کراسون first خیلی time. آسون نیست ولی خب میشه سعیتون You میکنید که بهترین چیز رو really تهیه کنید. complicate, but it's just the first time. All right, I have the butter in the halfway of the dough. بچه خمیر کره روی قسمت نیمه کره روی قسمت نیمه میانی در واقع یک نیمه خمیرمون قرار دادن. ببخشید بچه‌ها من به خاطر پیام هایی که میاد همچنان yes میشه. Yes, we have two options, maybe more. We like to make just closing like this. For a lot of people, it's easy like this, and it's okay. Some people like to cutting in the middle. خب بچه یه نکتهش اینه This که is میگه more, بعضی to برای be اینکه honest, more تا کنن professional راحتن. because we will have the butter outside. آره برای بعضیا ترجیح میدن که Right? همون به صورت Begin خمیر رو cutting تا کنن ولی بعضی‌ها and put خمیر the رو dough برش in میدن the top. و خمیر رو میارن روی قسمت کره میذارن، قسمت At بالای home, کره. for the first time, just closing. اون کارو بیشتر کسایی انجام میدن که حرفه‌ای هستن و خمیر میخوان کره خارج نمیشه پیششون. برای شما که توی خونه بخواد انجام بدین بهتره از این روش استفاده کنید. We take out a table to be sure. The butter have to be really in the corner. تمام گوشه ها حتما کره باشه. گوشای خمیر اون حتما کره داشته باشین. همه لبا رو باید چک کنید که هیچ لبه‌ای بدون کره نباشه. A little bit too much dough. I will take up a little bit. Right? الان It's like a اضافه book. خمیر This هم have to be بریدن. this part always front of you, like a book. آره مثل یه کتاب میگه حتما باید این به cannot be صورت like this. کتاب باز بشه. آره به صورت کتاب باید به Right? پهلو باشه حتما. مثل کتاب که باز و بسته می‌کنیم قرار گرفتن خمیر باید به سمت شما به این صورت باشه. Yes میشه؟ And we start again, and we start slowly to make the butter and the dough, how we can say, like, yeah, really nice compact together. To be sure that the butter will be برای اینکه مطمئن باشیم خمیر و کره به همدیگه به خورده هم میرن و به همدیگه میچسبن. yeah, like very compact. فشرده Just میشن. we don't have to make it hard. You see, slowly. خیلی آروم و آهسته این کار بدون فشار انجام بدید. And after that, we roll it. We really try to keep the regularity. Always we take out we make sure that it's free. همیشه باید مطمئن باشین که این خمیر حرکت داره روی سطح کار. Like me, to share this moment with you. خیلی خوشحالم هستم که دارن این با شما الان کار میکنن در این لحظه و به شما اشتراک میذارن در واقع. Again, a little bit of flour, really not too much. مقدار خیلی کم آرد روی سطح کارمون. Right. I will look for 55 centimeter. Sorry, I couldn't hear you. 56. How much it should be? 56 or 55. We are happy with this. 55-56 سانتی متر. بچه قبلا 44 سانتی متر بود. اینقدر الان رول کردن که 55-6 سانتی متر شده. 5-6 میلیمتر هم باید قطر خمیر اون باشه در این مرحله. I will turn it.
و خیلی آروم خمیرمون رو برمیگردونیم. And we make what we name tour double. آره بعد این مرحله لایه گذاریمون میگم لایه گذاری دوبل در واقع. Yes Michel. Again, few options. I like a small quartz. This is hard, right? This is a quartz. این روی 1/4 بچه‌ها تا کرده. حساب 1/4. And this one, the 3 quartz coming here. این دقیقا به 4 قسمت اگه تقسیم کنیم 1/4 تا کرده و 3 قسمت دیگر رو برگردون روی این قسمت. Why? یک لبه 2 برابر لبه بعدی هست. To keep this middle in the middle. You can see here, it's almost in the middle, right? آره بچه‌ها چون اون لبه تا خوردگی نباید این قسمت که 2 تا لبه به هم میرسن وسط باشه. ببین بچه‌ها خیلی به شکلش توجه کنید. Also good. Maybe also easy at home, like a book again. I close it. Yes. Here. This is double. 1, 2, 3, 4. این آره این باز به در واقع نحوه لایه گذاری دوبله که 4 لایه رو هم دیگه داریم. Now I just leave it flat to make cold quickly without rising. We don't want the dough start rising. And sometimes in our fridge at home, the fridge is full. We hope. با این کار رو سریع انجام بدیم که اجازه ندیم خمیر توی دمای بیرون هست در واقع پف کنه. So we're just preparing for the second time. If some professional like to use the machine, the roller, I can also show you with the machine. Just just inform me, and then we do directly with the machine also. برای کسایی که الان اگر کسی تعامل داشته باشه میتونه انجام این کار رو هم با استفاده از دستگاه این دستگاه هم بهشون نشون بده برای بچه‌هایی که کارگاه دارن و وسیله دارن. چون من قبلا گفتم احتمالاً بچه‌هایی هستن که تجهیزات داشته باشن با تجربه شرط کاریش. Hello, Sir Hasti. Do you need Michel to use the laminoir? بچه ها اگه کسی just a second بگدان تو استم بچه ها ببین پرسیدن اگر کسی میخواد تا با دستگاه نشون بده اگر نه که فرآیند رو با همون بردن ادامه بدن. اگر کسی بخواد که من بهشون بگم I don't think so. No one asked. I think no one asked for laminate. Okay, yes. so then we'll do it by hand. Muhammad Reza Naseri. Yeah, I think we have a request because I think someone say write yes. I don't know. We have time to make some questions. Hello. Let people make some questions. We have 15 minutes. Let the first two. 15 دقیقه خمیر رو توی فریزر قرار میدن. تو این فاصله بگدان shall we have question answer? Hello. Bogdan, can you hear me? Yes. Yes. We have request for a laminator machine to work with that if it's possible for him. Of course.
باشه الان دیگه میخوان با لامینتر So بهشون then, برای بچه‌ای که Very good. درخواست No کردن. problem. We are here and we are happy to share. The butter, make easy. Butter is always at 1/3. The weight of the butter is 1/3 of the weight of the dough. باشه همیشه حجم خمیرمون 1/3 کرمون هست، یعنی کرمون 1/3 خمیرمون میشه. And 1 kilo 200, I will need just 400 grams. Right. Bogdan, I'm sorry, Bogdan. Please, I don't know. I cannot hear Michel properly. I don't know if microphone is not close to him or why, because it's not very good. yes, I know it's not. It's not very easy because actually there is a lot of noise here in the room, you know. So we do our best. But what Michel said is that the weight of the dough is 3 times the weight of the butter. Okay. Okay. Yes. بچه همون نکته که گفتم اندازه کرمون 1/3 اندازه حجم در واقع خمیرمون هست از وزنی. و من عذرخواهی میکنم بچه به خاطر اینکه صدا برای من خیلی ضعیف میاد، من بعضی وقتا مجبورم دوباره ازشون بپرسم. Okay, Bogdan, please explain this part. I like to work with this. Yes, the butter can be in the machine. چه مقدار کمی آرد رو روی سطح دستگاه پاشیدن. Right? If it's not cold, it doesn't work. It's for the machine. The butter have to be more cold than with the hand. آره بچه برای استفاده از دستگاه باید کره خیلی سردتر از زمانی باشه که میخوایم با دست کار کنیم. I will go for looking for 7 millimeter. Hello? Sorry, Bogdan, what did he say? 7 millimeter for the butter. اوکی بچه قطر کرمون باید 7 میلیمتر بشه. And for the dough? I like 7. Is the same? Bogdan, is the same for the dough? It's 7 millimeter? Again, we're looking for double. See, here's also like 7 millimeter. آره بچه خمیر هم باید حتما 7 میلیمتر بشه. We like to looking for double this. I need more butter now. Right. The butter can be a little bit outside, if you see. کره میتونه یه مقدار کمی بیرون باشه. اگه داخل نباشه خیلی مهمه، حتما چون باید لبا حتما با کره در تماس باشه. Yeah, I can show you the cutting. و اندازه کره هم دقیقاً نصف اندازه خمیرمون هست. توی مرحله ایشون من نصف کردن، روشی که گفتن میشه روش دومی که میشه یا تا کرد به صورت کتاب یا اینکه برش داد و به این روش کار کرد. این گفت روشی هست که برای کسایی که تجربه هستن میشه انجام داد. و اگه کره بیرون باشه هیچ مشکلی نداره. یک مقدار خیلی کم. In a turn 1/4. Always we start the machine higher as possible. Broken the dough and the butter. So start higher as possible. Make easy. Bogdan,
Could you please let me know again what he says? Hello, Bogdan. What he says about machine now, working with machine? Always, he starts with the machine set very high, you know, here, in order not to press too much on the dough, and then just progressively going down. Could you please, again, I cannot understand you, sorry. I'll do it again. So in the beginning, Michel starts with the machine very high. Yeah. And then slowly, progressively going down. برای بچه‌هایی که برای دستگاه میخوان کار کنن، اولین باری که با دستگاه کار کردن، دستگاه چون من تجربه ندارم با این دستگاه کار کنم، اینو بالاتر قرار داد، ولی الان که دارن کارشون رو کم کم پیش میبرن، دستگاه رو به سمت پایین هدایت میکنن، پایین تر میارن. معذرت میخوام چون که من تا حالا با این دستگاه کار نکردم. I will be at 7 again. باشه باید قطرمون 7 میلیمتری بشه. دوباره همون لایه‌گذاری یک در واقع دوبل رو انجام میدیم. The butter can be outside, is no problem. You see the butter is here also outside, is no problem. Then again you make like a book. کر بیرون هست مشکل نداره. What is important is to be square. نکته مهمی که حتما باید سایزامون حتما باید به صورت همون زاویه دار و مستطیل شکل بشه. چارنده و گوشه دار باشه حتما. کج نشه. Be flat. و صاف. And then we close again. و لایه ها رو هم قرار میدیم. Square. الان باید به صورت چارگوش بشه. Yes. We see here again 1 2 3 4. و اینکه همون 4 لایه است، 4 لایه ایجاد شده. In the machine, because the machine, if the dough is cold, you can make directly the second one. چون که موادمون سرده میتونیم برای بار دوم از همین دستگاه استفاده کنیم برای پهن کردنش بچه‌ها. That's why we love the machine. چون با دستگاه کار کرده و زمان نبرده، خمیر و کرمون سرد هست. Sorry, yes. You make 7. We make always the same. Sorry, again? Yes, always use the same width. If you start with 7, then now you have to reach 7 again. بچه‌ها چون بار اول قطرمون رو 7 میلیمتر گرفتیم و باید چون از اول هر اندازه‌ای که گرفتیم باید تا آخر همون اندازه رو ادامه بدن و دوباره قطرمون همون 7 میلیمتر بشه. Now we make the two simple. Depending what you're looking for, today we're looking for croissant. Two simple. If you make under viennoiserie, it can be 2 times double. But for today, croissant, 1 double, 1 simple. بچه چون که میخوام کراسون رو با این نون آماده کنیم، در واقع با این خمیر آماده کنیم، یک مرحله لایه‌گذاری دوبل داشتیم و یه مرحله سیمپل ساده. ولی اگه برای نون چیزهای شیرینی دیگه 2 تا دوبل رو انجام میدیم. برای سیمپل یه بار وسط تا میکنیم که وسط رو پیدا کنیم. Right. به صورت 3 لایه و هر 3 لایه رو هم دیگه قرار میدیم در واقع. Then we have 1 2 3 4 5 6, right? Okay. الان دیگه اگه 3 لایه است هر کدوم 2 تا میشه در واقع 6 لایه میشه. 3 لایه رو همه که هر کدوم 2 تایی بوده و انگارش یک چیز 6 لایه رو ایجاد کرده. Yes, Michel. Right? Because I want to keep it the fridge. I will put a little bit flat. بچه اینجا چون که داره با دستگاه کار میکنه و دمای خمیر و
کرمون سرده و هنوز خنکی میتونه مراحلشو داره انجام میده با دستگاه. وقتی با دست کار میکنیم چون دما تغییر میکنه حتما باید تو فریزر استراحت کنه. Just always try to keep the rectangular. At home is not so easy. Just right. حتما باید صورت مستطیل باشه. ممکنه تو خونه خیلی آسون نباشه ولی باید به همین شکل مستطیل حتما در بیاد. 20 دقیقه هم توی فریزر قرار میدیم. And if we're at home, after 30 minutes, we take the other one. این خمیر هست که 20 دقیقه استراحتشو کرده بعد از اون مرحله گذاری 20 دقیقه گذاشته بودیم. الان این خمیری هست که 20 دقیقه استراحتشو داشته. Just for 1 minute, I want to enjoy with you what's happening with the dough. ولی میخوام ببینم شکل خمیر توجه کنید. و سایزش 2 برابر شده سایز خمیرمون. مثلا که با This one دست with the machine, this one with hand. Right? What I want to show you is that now, after half an hour, the dough creating its home network. این بعد از حدود نیم ساعت ببین به این صورته. Elasticity. آره خاصیت کشسانی داره این خمیر. This is what we're looking for. Okay. Right? After half an hour outside, I just show you again. This is in life. Right? Just a little bit of flour. یک مقدار خیلی کم رو آرت خوب دیدین روی When the dough is very clean, like a baby, very paste, we say. حتما خمیر باید سطحش خیلی تمیز باشه، چیزی اضافه نشده باشه بهش. And I'm looking for my square, my rectangle. Close the plastic. Again, if you don't have plastic at home, you use a paper. It's exactly the same. شاید پلاستیک نداریم میشه از کاغذ هم استفاده کنید برای شما که تو خونه هست. اینجاست که اون مرحله شکلش رو به صورت مستطیل در میاره. Receive the butter. With the plastic, it's creating a nice. با استفاده از پلاستیک شکل خیلی قشنگ رو میتونیم به خمیرمون بدیم مرتب باشه. It's raining every day. All right. Machine. And with the hand is exactly the same. برای خمیرم که با دست تهیه کردیم بازم همونه. همون کار انجام میدیم. It's working. Network is working. I have no problem. Exactly the same. ببین همون کار رو انجام دادن دقیقاً. خمیرمون باز میکنیم تا کیسانی خمیرمون رو ببینیم به چه صورت هست. زمانی که به این صورت هست یعنی ما در واقع چنین چیزی رو از خمیر رو میخوایم. خمیر که پاره نشه و کیسان باشه. The same. برای خمیرم همون کار رو میکنیم. A little bit more liquid. Otherwise it's too complicated, too hard. As you see, it's working with hand. Exactly the same as the dough from the machine. همون کاری که برای همون کاری که برای خمیری که با ماشین انجام دادیم با میکسر انجام دادیم همون برای خمیری که با دست انجام شده انجام میدیم. باشه از الان هر کس هر سوالی داره لطفا یادداشت کنید که بعداً بتونیم سوالامون رو مطرح کنیم باشون. به خصوص که الان بعضی وقتا بین کار واقعا صدا برای من خیلی خوب نبود که من هر دو گوشیم دارم استفاده میکنم و اگه سوالی پیش بیاد بعداً ازم بپرسید. 40 دقیقه توی فریزر قرارش میدیم.
Sorry. تا 40 دقیقه توی فریزر. گفتن 40 دقیقه توی فریزر یا 2 ساعت توی یخچال که ایشون خودشون تو فریزر رو ترجیح میدن. Right. Now we finish with the hand. Again, really little bit of flour. خب 40 دقیقه توی فریزر برای این خمیر. بگدان. الو. الو. So this is so please explain about this dough. Which dough it is? Okay, this is the dough which we do with the hand where we put the butter in the beginning. بله این خمیر هستش. خمیری هستش که ما کره درش قرار دادیم و گذاشتیم استراحت کنیم توی فریزر. Again, always the book مرحله دوبل رو رفته بودیم. دوباره تکنیکی که هست حتما باید خمیر مثل کتاب روبرتون باز بشه، یعنی برعکس نباشه، حتما مثل کتاب که روبرتون باز هست به این صورت بشه. Looking again for 40 centimeter. Because now is the too simple. بس 40 سانتی متر بازش میکنی. Again, always moving. Always is really important. Moving. همیشه هم باید روی سطح کارمون حرکت بدیم. خمیر باید نچسبه یک جا. You're looking for the large, for the weights. You give him a little bit like this. It should be 20. Right. It should be 20 to 40. Always try to keep the 20 centimeter. Okay, 20 سانتیمتر عرضش هست بچه‌ها. Right. But keep the book in front of you. Right. جهت پهن شدنش هم به صورت بود که کتابی رو که در واقع روبروتون قرار میگیره. We have 55. دور 55 سانت طولشه و 20 سانت هم عرضش. Yes. They're too simple. اینجا لایه‌گذاری ساده است که دیگه در واقع 3 لایه میشه در واقع. خمیر رو به صورت انگار 3 قسمت مساوی در نظر میگیریم و یک قسمت رو تا میکنیم، قسمت بعدی هم روی اون قرار میگیریم. این لایه‌گذاری ساده است. She won't make nice. These things we don't want to see it. چون نگاه توجه کنیم به شکل خمیری، قسمت از خمیر خور لبش جالب نبود، اونو توی در واقع لایه وسط قرار داد که قسمت بیرونی نیفته. Here we have 3. Here we have again the 6. 1, 2. آره. و این از این جهت از این طرف 6 تا می‌بینیم. 1, 2, 3, 4, 5, 6. البته از یک طرف دقیقاً 3 لایه رو می‌بینیم. و یک طرف دیگه هم 6 لایه. The double of the other side. Right? Okay. Now the book is always in front of us. آره، این جهت کتاب بودنش مهمه برای کار، برای پهن کردن و دوباره خیلی آروم بردن روی سطح خمیر. To cool down quickly. سریع و آروم این کار انجام بدیم. Start to work. I don't want the dough. آره بچه باید این کار با سریع انجام بدید که مخمرمون فعال نشه. چون نمیخوایم خمیرمون حجم بگیره و بزرگ بشه. این کار رو باید سریع انجام بدید. But I'm really happy. Are you happy? بچه ازتون میپرسه راضی هستید؟ خوشحال هستید؟ یعنی خودشون که خیلی خوشحالن. All right. This is with the hand.
two double, 50 ml in the fridge, two simple. Yes. خمیری که 15 در واقع یک لایه گذاری دوبل داشته 15 دقیقه استراحت کرد و یک لایه گذاری ساده پشت سر گذاشته. In your home, if you don't have the roaster, put in the fridge. In your home, you need to have some air from behind, yeah, underneath and here. Don't put it in the fridge on top of something. Leave some space. بچه نکته که هست وقتی میخواین توی فریزر قرارش بدن روی چنین پنس طوری بذارید که از همه طرف این در واقع در معرض حرارت باشه و اون از روی مثلا دیس هایی که از پایین گرفته شده قرار ندید توی این سینیایی که پایینش کاملا گرفته شده برای اینکه به دو طرف خمیرمون به یک اندازه حرارت و برود از سرما برسه. Sorry, Michel. It should be 40 minutes again. 40 minutes in the fridge, in the freezer. Sorry. Yeah, give me 40 minutes in the freezer, 2 hours in the fridge. باشه همون به صورت 40 دقیقه توی فریزر و یا 2 ساعت توی یخچال نگهداری بشه. خمیری که دو تا دیگه لایه گذاریاش رو پشت سر I like to use the freezer because it keeps really the control of the dough. But if you don't have a freezer at home, use the fridge. Keep space to make cold quickly. بچه‌ها حتما فضا بشه اطرافش چیزی نباشه که این در واقع برودت در تمام اطراف خمیر باشه قرار بگیره و یک دست اونو سرد نگه داره. I think some of people here have question, but I asked them to write their question. Then in the part of question answer, we can answer them. Then you can like have a time like 10 minutes maybe, then later. So what is it for? Is it for tart? If I can see well. Sorry, that's tart. But in so I think he's going to provide the tart dough, yes? Prepare tart dough? If you like, we can stay with the croissant. We don't make the tart. But we can also enjoy if some people who want to make some questions. I think, Bogdan, it's better to we have like 10 minutes for participants. If they have any question about croissant, then after 10 minutes, start the dough for tart, if Michel is okay. Because maybe they have some question about the dough, about croissant. Is it okay? And then please make it like simple for Michel to have the microphone close to him. Then I can hear him better. چشم هستی جان. خواهش میکنم. خواهش میکنم. Right. We have 20 minutes. We always try to keep clean. If you make at home, like me when I was young, I asked my mom to go outside of the house because it was a big بچه میگن که همیشه بعد از کار حتما تمیز کنید خاطر اینکه ایشون همیشه از مامانشون میخوان برن بیرون از خونه وقتی میخوان کار کنن از کثیف میشه که بعد دوباره تمیز کنن اینقدر این کار همه جا رو کثیف میکنه حتما فکر میکنم به خاطر آقا بودنشونه بیشتر. Tell me guys. خب بچه ها میکروفوناتون رو لطفا روشن کنید ویدیوهاتون اگه دوست دارید روشن کنید 10 دقیقه 10 minutes or 20 minutes we have time. We can play 10, 20,
What do you like? بعد 10-20 دقیقه وقت داریم. اگه سوالی دارید لطفاً بپرسید. در مورد ازشون بپرسم در مورد کراسون که بعداً برم برای خمیر تارت. من چون الان با Yeah, just do it because I have dough in the fridge. I have dough in the freezer. Just enjoy. Make question. I will try to answer. اگر کسی این سوالشون توی چت نوشته، چون برای من نمیتونم دسترسی پیدا کنم الان به چت با توجه به با گوشیم آنلاین هستم، لطفا اگه سوالی دارین میکروفونتون رو روشن کنید و سوالتون بپرسید که مستقیما ازش بپرسیم، چون توی چت الان من دسترسی نمیتونم داشته باشم. هستی جان من میتونم سوالم رو بپرسم؟ بله خواهش میکنم مهتاب جان بفرما. عزیزم ترش رو اضافه نکردن، یعنی خمیر ترش نزدن دیگه به خمیرشون، و دوم اینکه مقدار خمیرمایه‌ای که گفتن خمیرمایه جامده یا نه خمیرمایه تره. مرسی. حتما. Okay, Michel, Mahtab ask if did you use sourdough in the dough that you make? Did you use the sourdough? Today, we listen this one. What do you think? Bogdan? Yes, you mean today or in general? Hello? Yes, you mean for today or in general? Yes, for today. Yes, for today, for both dough with the mixer and with hand. Did he mix the sourdough? No, it was just the yeast. Yeah, exactly. For today, I just use only yeast because if I explain the sourdough first, nobody have at home. But you can use the recipe we give yesterday and to put 10% of sourdough. Okay. But keep the same amount of yeast in the beginning because the sourdough it will give more the taste than the rice. In the croissant, you have a lot of sugar. And yeah. And the sugar will be really happy to eat quickly the sourdough or the yeast. Yes, Michel. Croissant at home. I know we talked about the yeast yesterday, and that in Iran they like to use less yeast. But today we make 20 grams of yeast for half kilo of flour. In the end, we will have 1 kilo, 350 grams of dough. Bogdan, could you please ask Michel to have it short too? Then I have time for explanation in Farsi, in Persian. خانم هادی امی، نکته‌ای که گفتن این بود که امروز با توجه به اینکه کسی اعلام آمادگی نکرد برای اینکه در با مواد کار میکنه از خمیرترش استفاده نکرد و فقط از مخمر استفاده کرد. چون یه نکته‌ای که داره، چون من دیروز که باشون صحبت میکردم برای خمیرترش گفتن که من گفتم نمیدونم به سادگی میشه خمیرترش رو تو ایران تهیه کرد، مخمر رو که میشه. بعد گفتم که نمیدونم میشه نه، میگن که استفاده نکردم به خاطر که مطمئن نبودن که بچه‌ها میتونن داشته باشن. ولی اگر هم بخواد کسی خمیر ترش استفاده کنه به خاطر اون طعم و بویی که داره و همچنین به خاطر اینکه خمیر ترش بسیار شکر خیلی زود از بین میبره، اینو میخوره در واقع، تو دقیقه آخر میکس باید اضافه کنه. اگر کسی میخواد اضافه کنه خمیر ترش رو باید تو دقیقه آخر میکس کردن خمیر ترش اضافه بشه. And Michel, and it should be liquid or hard? Which one it should be? For me, for the croissant, if you're sure about what you do, I offer you to make hard sourdough, or just make fermented or rice dough. What means you make the same dough, okay, and you use only tomorrow. Just you leave outside, you make exactly the same thing, but then you put it in the fridge, and tomorrow you will use. Bogdan, I cannot hear Michel well. It's breaking for me. For me, it's breaking. It's breaking and I cannot hear. But just a second, please.
to explain in Persian. و بچه نکته هم که در مورد در واقع استفاده از خمیر ترش بودن، نوع خمیر ترشی که برای کراسان استفاده میکنن در واقع میگه راحت ترین بهترینه که از خمیر ترش سفت یا همون هارد استفاده کنیم. و قسمت بعدی رو که میخواد توضیح بده و متأسفانه نشنیدم ازشون دوباره میخوام. Michel, could you please again explain about, because I heard that you said for croissant we should use hard sourdough, and what else? What else? Right. This today we make 500 grams of flour. If you want to make just simple, the day before you will make a small recipe with 100 grams to 125 grams. Small dough. You finish it, leave it outside for half an hour. Put it in the fridge, and tomorrow you use like a sour, right? Which is too much noise there. Fermentation dough is not sour because you have yeast inside, but it will give you a really beautiful result and nice taste. Perhaps we can do it another time. Bogdan, could you please explain, because when Michel is speaking, I really cannot hear him now. Especially that it was about dough to make it, put it 30 minutes outside, and what else? Because I heard like when the time when you use yeast, not to use sourdough, it was breaking for me. Could you please repeat it for me, Bogdan, yourself? Because I can hear you very well, Bogdan, but not Michel. Yes, because I'm close to the microphone. Yeah, okay, please, you explain it to me now. I prefer that Michel do it again, okay? Right. What I offered you is to make a sourdough hard. Yeah. Just one day before, okay? But just a second, shortly. بچه ها نکته که هست، کراسون، برای کراسون از خمیر ترش سفت استفاده کنید و پیشنهاد میدن که از روز قبلش درستش کنید. اوکی. Right. Just make a small dough. The same recipe you can divide it in four. You will have like 125 grams of flour. You make exactly the same process. And after the half an hour outside, just put in the fridge until tomorrow. And it will be not sourdough, but it will be fermented dough. نکته که هست برای درست کردن این خمیر ترش با همین موادی که الان ما خمیر درست کردیم، خمیر خیلی کوچیک با اندازه‌اش خیلی پایین میاریم، در واقع به یک چندم میگیریم و اینها رو یک خمیر خیلی کوچیک تهیه میکنیم و به صورت همین صورت نیم ساعت بیرون میگذاریم و بعد توی فریزر قرار میدیم که بعداً به عنوان خمیر ترش از استفاده کنیم. زمانی که میخوایم خمیر ترش در واقع سفت استفاده کنیم، هارد استفاده کنیم. Yes. What I want to explain about the yeast, I also understood that people want to eat less yeast in the croissant or every dough with a lot of sugar. We don't have too much option to get a beautiful croissant. Now, if you see, I use today 20 grams of yeast for a total of dough with the butter inside. For 1 kilo, 350. And that means I can make 16, 17 croissants. That means it's just 1 grams per croissant or 4 croissants, which is really nothing. If you eat 1 croissant, you eat just 1 grams of yeast. It's a really, it's not so dangerous. It's not so bad. البته در مورد استفاده از مخمر میگم زمانی که ما مخمر رو توی خمیر استفاده میکنیم، چون که شکر داریم در واقع چاره‌ای نداریم، به خاطر شکری که توی کراسون هست این شکر میخوره در واقع مخمر رو. بنابراین با تجربه که حالا مثلا اندازه‌ای که الان ما داریم اندازه‌ای هستش که حدود 16 تا 17 تا به ما کراسون میده و در واقع انگار که توی هر کراسون شاید 1 گرم مثلا مخمر باشه که خیلی مضر حساب نمیشه علاوه استانداردهاشون که میگن، چون بعد به خاطر شکر هست که مجبور هستن این مقدار استفاده کنن. Yes. What more? You have more questions? Tell me. بچه‌ها کسی دیگه سوال داره لطفاً بپرسه. I can hear you very well now. Please make it like closer like this, then I can hear you properly. Thank you.
ببخشید پس این 20 گرم خمیر ترش مخمر تر دیگه. مخمر تر. بله. Michel, is the yeast wet yeast? You use the wet yeast now for today? It was powder or fresh? The yeast. Fresh yeast. Which you can buy like a pasta. مرسی. Again, if you have a fresh yeast, it will be 20 grams for half kilo flour. If you use the dry yeast, which is like a small ground, it will be half. It will be just 10 to 12 grams. بچه نکتهش اینه که اگر بخواید sorry میشل اگر بخواید که از مخمر در واقع فرش استفاده کنید 20 گرم برای مثلا 500 گرم، برای هر مقدار که بخواید برای استفاده کنید در واقع برای تر، زمانی که از پودرش در واقع اون خوش رو استفاده میکنید باید اون مقدار نصف بشه. مثلا برای 500 گرم امروز که 20 گرم فرش استفاده کردن، اگر پودر بود باید 10 گرم می بود. Yes میشل. باشه کسی دیگه اگه سوال داره بپرسه، چون من می‌دیدم بعضی وقت سوال میومد پایین برای من. الان من نمیتونم برم اونجا به خاطر که با گوشی هستم سخته هم تمرکز کنم هم روی سوال. اگه سوال میکروفونشو روشن کنه و سوالشو مثل خانم هادی امینی بپرسه، چون دیده بودم بعضی ها در مورد آرت پرسیده بودن قبلش. الان من سلام خوبی خانم هستی؟ سلام مرسی. میشه لطفاً ازشون بپرسین ببینید راجع به کره نیوزلندی یه سری تفاوت‌ها بین ما است و فرانسه. این کره نیوزلندی دقیقاً حالا آنالایز شما بگم دقیقاً چه مشخصه داره؟ فقط 70-80% چربی. نه اونو بذاریم کنار، چون که این کره‌ای که ما الان به عنوان کره نیوزلندی داریم اینجا استفاده می‌کنیم جور کره‌های صنعتی هستن و خیلی وقت بازار نیست. حالا نمیدونم به چه دلیل، ولی از کره حیوانی من زیاد استفاده میکنم، سعی میکنم جایگزین کره نیوزلندی رو کنم، ولی خیلی به خاطر اینکه دمای ذوب بسیار پایینی داره سریع آب میشه. اینو بیشتر بپرسین ببینید. پس مشخصات کره نیوزلندی رو بپرسن. مشخصات کره نیوزلندی برای کی بپرسن؟ اگه این در دسترس نبود، اگه واقعا با کره حیوانیه که دمای پایین دارن میشه این کار کرد، یعنی با دمای محیط رو بیاریم پایین یا اینکه اون کره رو فریز کنیم، آیا واقعا این کار شدنی هست؟ مرسی. خواهش میکنم. چشم. Michel, Bogdan, please have the microphone close to Michel so I can speak to him and hear him. Yes, one has a question about the butter, because here in Iran they use New Zealand butter, of course, as I explained you, and besides having like about 83-82% of fat that is aside, what is another feature of this butter that it's suitable for making croissant? Because, for example, he is a baker. The boy who asked question is a baker, and he used local butter. But unfortunately, that kind of butter they melt fast, and it's not easy to work. So, what should be the feature of the butter to be suitable for croissant? The feature. Hello. Okay. All right. If in Iran the butter is smelt too quickly, that means they have fat inside, but it's not really good fat, and for sure some water inside. What you can do is what I explained. For me, what we have to know first is how is the butter when you buy it. If it's really hard, it means that you have to make softer. What I explained today with the butter, I can one butter. Michel, when you buy
آقای فاتح نژاد توضیح اولیه رو بدم بهتون. این که گفتن که اون کره‌ای که زود آب میشه کره‌ای هست که آب زیادی داره. وقتی آب کره زیاد باشه باعث میشه تا زود آب بشه. و اگه کره‌ای که میخواین خیلی سفت باشه Right. For example, we take just a normal butter, Dutch one. I don't know how many fat is inside. این مثلا این آقای فاطمه این یک کره است که اصلا این نمیدونه چربیش چقدر، اصلا نمیدونه یک کره معمولیه و میخواد بگه با هر کره‌ای باید این کار رو انجام بدید برای اینکه ببینید کره‌ای مناسب هست و مناسبش کنید برای این کار. Yes. Yes, I want to explain that about the butter. Of course, we're looking for good quality of butter. If you buy a butter, it's really hard like this, خیلی سفته. and it smells quickly. That means that inside we have trans fat, which is a fake fat, and this is a problem. Of course, now what I do when I have a hard butter and I know it's going to smelt. وقتی کره‌ای داریم که مثل این باشه آقای فاطمه و سفت باشه و زود هم آب میشه، یعنی که اون مقدار کره‌ای که اولا که اگه درصد چربیش بالا حتی زده باشه ولی آب بشه، اون یعنی که اصلا کره اون چربیش واقعی نیست، چربی که روش درد شده. الان این کره‌ای که الان دارن یه کره معمولیه که اصلا چربیش هم نمیدونه مثلا چقدره و میخواد نشون بده که چطوری میتونیم با این کارو کنیم. Yes. Yes, what I want to do, I'm going to keep the butter really cold, really hard, and smash it. به این صورتی که میبینید روی کره که خیلی سرد هست میکوبونن. And it's still cold and soft. This butter is a classic butter, very cheap. You see, because it's cold, it stays elastic. All right? این چون که کره ما کره سرد بود، ببین حالت مثل بسیار کیسانی میمونه و اصلا بریده و خراب نشد. چون خیلی سرده. Looking for elasticity. If you look, because I smash cold. و ما کره‌ای که می‌خوایم چون باید کره کیسان باشه در واقع اینو به صورتی که می‌بینید ضربه میزنه و هر بار تا میکنه Not a problem. Just put back. میگه حتی اگر یک جایی از این کره مثل این بریدگی در واقع پاره بشه از هم مشکل نداره، دوباره بزنید و تا کنید و دوباره تو جهت دیگه تاش کنید و دوباره با اون ضربه‌های بردن بهش بزنید. Right. انقدر این کارو باید ادامه بدید که کره‌تون کیسان بشه. اگه تونستین طبعا اون خاص کیسانی رو پیدا کنید چون که خیلی سرده باید خیلی سرد باشه کره که بتونید این کار رو انجام بدید. But then you have to put again maybe 5 or 10 minutes in the fridge. دوباره 5 تا 10 دقیقه توی یخچال بذاریدش. Yes. Now we have soft butter but cold. الان یک کره سرد و خیلی صاف رو دارید. خیلی سطح صاف. Right. This butter I don't know where it's come from. I don't know how many fat is inside. But this is the way it's working. ببینید میگم همین کره‌ای که الان هست مثلا نمیدونم از کجا اومده یا چقدر به چه صورت هست. And the butter is also really bad. یه زمانی که تو مکزیک هم بودن کیفیتش خیلی بد بود. و این روشی هست که ما یک کره‌ای که تقریبا کیفیت بدی داره کره خوب رو میسازیم براش. آقای فاتح نژاد، من الان با تجربه این توضیحاتی که الان خودم فکر میکنم اون خصوصیتی که توی اون کره فکر میکنم شما دنبالش بودید همین خاصیت کیسانی است که الان گفت الان این خمیر الان این کره معلوم نیست از کجا اومده و چقدر حتی چربیش هم حتی نمیدونه. مثلا ما تو ایران هم به همین صورته هستیم. میدونم چی میگید ولی تو عمل یه چند تا نکته خیلی مهمه. یکی الان خیلی ما کره نیوزلندی منابعمون از امارات می‌آوردیم ولی الان دیگه این دیلر که به ما می‌فروختن الان دیگه قیمت عجیب غریب میگن و ما امکانش نیست برای ما.
من از کره حیوانی با میکس میکنم با مارگارین میزنم، ولی خب کار غیر حرفه‌ایه. اینم نتیجهش میشه. حالا من یه نمونه رو آوردم. این کورسانی هست که الان تو فروشگاه من داره فروش میره. یه سوپر لوکسه، یعنی تو همه چیز تمومه. اما مسئله سر یه چیز دیگه است. مسئله سر اینه که این کار غیر حرفه‌ایه. اون کره نیوزلندی حالا حیوانی رو بکوبی خیلی سریع اون حالت کشانش به دست نمیاره. الان ایشون میگه من کره different kind of work. واسه ما هم سواله اون کره چی هست الان ببین الان دقیقاً گفتن که من چند تا باهاش صحبت می‌کردم و حتی الانم گفتن 8 سال توی مکزیک بود و میگفت کیفیت مواد آرد و اینها خیلی بد بود. الان بعد در مورد آرد هم میگن و روشی که گفت الان ما گفت ما همین ببین الان کره‌ای که دارن استفادهش میکنن، دیدین که کره‌ای که این شکلیه و قبل از اینکه باش بخوان کارو انجام بدن به این صورت کره رو به اون شکل دلخواهشون در میارن و چون کره‌ای که میخوان کری هست که به این صورت باشه دیگه. دیدین الان گفت نمیدونه چربیش چقدره و این خاصیت که ثانیه مورد نظر برای توی کروسان رو نداشته. نمیدونه ولی بر این اساس و چون ایشون 8 سال توی مکزیک کار کرده و جوری که توضیح داد به نظرم تقریبا اونجا تقریبا مثل ایرانه مکزیک هم، با توجه به اینکه میگفت آردها بدون اصلا مشخصات هستن، کره ها بدون مشخصات هستن و اینها و این چالشی بوده که به این صورت این تکنیکی است که به کار میبرن و شما با هر کره میتونید کار کنید و امتحان کنید توی اندازه کوچیک و اون کره‌ای که مورد نظرتون هست رو پیدا کنید. تو عمل کره حیوانی امکانش نیست این کار. شاید با مارگارین نه حالا شاید کره حیوانی شاید نشه، حالا به خاطر اینکه کره حیوانی من نمیدونم. حالا خیلی مهمه خانم هستی، حالا ازشون بپرسیم میدونن. یعنی کره بجز حالا اون لایه‌ای که مشخص میکنه مهمترین مسئلهش این که اون طعم کروسانه. همه طعم کروسان به کره است. ایشون هم همینو گفتن که اصلا از مارگارین استفاده نمیکنن به خاطر طعم چیز، مگر برای بچه‌هایی که برای کسایی که گیاهخوار هستن در واقع دارن استفاده میشه اونجا در مورد مطالبهشون هست. و من دوباره میپرسم ازشون اگر نکته است. میشل، the way that you did for the butter is the way the method that they should use for all kind of butter. Is it possible? That's yes. So, Husky John. Yes. Right now, Michel has a surprise for your guests. He would like to present you another recipe coming from Le Notre. That's a very famous baker in France. Okay? What was the brand? Sorry? Le Notre. Le Notre? So, yes. What is this recipe for? For croissant. It is a method, of course. It's because the people have a problem with the butter. We talk about softer butter. I have the opportunity to work with somebody who teach me another way to make the butter, to put the butter in the croissant. This for the people who have the problem with the butter because it's too soft, it can be a solution. Really simple. Yes. It's not really maybe we can say it's archaic, but it's working very well. Yes. We have the same butter. What I'm going to do, I'm going to make the same elasticity with my hand. Yes. نکته که هست الان میخواد الان این یک روشی هست که لونوتخ و یک برند خیلی معروف هست برای نون توی فرانسه. میخوان طبق روش اونها براتون این رو انجام بدن که در واقع مثل یک سورپرایز هست، چون انجام قرار نبود انجام بدن اینجا. سطحی که میخوان کار کنن واسه اون برند هست در واقع. Alright, same story. هر زمانی که کره‌ای که میخواید کار کنید، هر زمانی که کره‌ای که میخواید کار کنید کره خیلی خوبی حالا ندارید و مشکل دارید با کره. This is not important. Or it looks not important. I can do with this. I can do with my hand. آواشو ببینید به این صورت. اول زمانی که کره‌ای که داریم کره‌مون کشسان در واقع نیست و اون ما مشکل کشسانی رو داریم، با تجربه روش‌های مختلفی که این یکی از روش‌هایی که میشه برای کره استفاده کرد. کره روی سطح نون قرار داده و با یک کارتک یا حتی با دست اونو توی سطح نون پخش میکنن. Right. This is the same work. Right.
Just you have to make sure that you put the butter in the same high level. فقط توی این روش باید حواستون باشه که حتما کره به یک نسبت تو تمام اون سطح خمیر پخش بشه. And we have the same somewhere. So does it work as the same as the previous butter? Is it the same quality and shape? No, that's the soft. That's the soft butter. That's soft butter. Yeah, I know. The result will be the same. That will be the same. It will be the same. این با یک کره نرم بود. دوست فاطمی شما که پرسیدین این روشی که برای کرای در واقع نرم استفاده میکنن. ولی همون چیزو میدن، همون محصول رو میدن. More butter because it's on the way of working, of course. The butter have to be in the 3/4 of the dough. Right? And it will be simple to 3 times. بچه برای تو این روش Where is no butter, I put in top of the butter. بچه تو این روش لایه‌ای که بدون کره هست رو اول تا میکنن و اینکه 3 بار لایه گذاری ساده رو انجام میدن. برای وقتی که کره‌مون کره معمولی هست، کره‌ای که نرمه باید به این صورت باشه و با کارتک پهنش کردیم روی خمیر. Again, the book is here. I have dough, butter, and dough. آره بچه این روش رو ببینیم 3 تا سینگل رو به کار میبرن، در واقع سیمپل 3 تا روش سیمپل رو به کار میبرن و در واقع دیگه روشی هست که برای کار با کره نرم صورت میگیره. این هم یه راه حل برای You see the butter is not going outside. و اصلا کره هم بیرون نمیاد. No problem. I'm looking again for my large. You give me a big challenge. I like it. All right, we have already 1, 2 simple. و دوباره یک سیمپل دیگر رو به کار میبرن، دوباره یک لایه گذاری ساده دیگر رو شروع میشن. دوباره که سیمپل همون 3 لایه است در واقع. و دوباره به صورت کتابی، به صورت حالت کتابی. 3 4 5 6. این از یک طرف در واقع لایه ها به صورت 6 تایی هستن و یک طرف هم 3 تایی. Now this is my second tour simple. I have to wait again 20 minutes to rest. Otherwise, the dough is really elastic and it doesn't work. The butter will be going outside. The dough will be hot. It will be broken. دیگه چون کار کردن روی خمیر دوباره خیلی چیز میشه. ممکنه دیگه این دفعه کره بزنه بیرون و اینها. 20 دقیقه بهش استراحت میدن که بعد یک لایه گذاری ساده دیگه روش انجام بدن. اوکی، thank you. بچه‌ها اگه کسی دیگه سوال نداره که ادامه بدن. هستی جان ببخشید. سلام، خوبین؟ سلام عزیزم، مرسی. به آقای میشل هم سلام میکنم. خسته نباشید. مقدار خمیر ترش هم میگین؟ اون میزانی که توی چیز بود؟ من رسیپی ها رو الان چون جلو دستم گذاشته بودم که در صورت نیاز. این خمیر ترشی که برای 1 کیلو گفته بودن 100 گرم بود. آره من الان رسیپی رو قبلا خدمتتون فرستادم برای 1 کیلو. امروز بله امروز که با 500 گرم کار کردن. چشم من دوباره میفرستم، من خدمتتون میفرستم. ولی خب 100 گرم برای 1 کیلو بودش. متشکرم، ممنون. خواهش میکنم. Yes, Michel. Bogdan, please closer. And because you have to rest again, you can talking again. Bogdan. Hello. Yes. I cannot hear you. Hello. Yes. We are here. Hello, Bogdan. Yes. Yes, it's better. I couldn't hear you.
Okay. Other question? No, I'm just going to hear him well. And please let me know that this is the dough that had rest like 40 minutes, yes? After double tourage. Yes? 20. After double. 20 minutes. yes. بچه این خمیر کردن در واقع خمیری که 20 دقیقه استراحت کرده بعد از لایه‌گذاری دوبلمون در واقع. این سیمپل گذرنده دوبلم گذرنده. دوبل رو گذرنده ببخشید. صداش بد میاد برای من. So, are there other questions? Not yet. Not yet. All right. Okay. Good. Our dough is now rest again 20 minutes. I like again to put in the freezer to get the control. I don't know in Iran, maybe sometime in the summer it's really hot at home. But in the kitchen, freezer help very well. Yes. A question, if one add a question, what should be the temperature of the butter? La température du beurre. For which one? This one? For what? یه نفر just a second بچه یه نفر بچه من دیدم یک لحظه سوال پرسید در مورد دمای کره مینیمم ماکسیممش رو پرسید و میگه برای کدوم قسمت همین کره‌ای که برای لایه گذاری استفاده کردیم. سلام هستی جان. آره هم اینی که استفاده میکنید هم اون که الان تمپریچر داخلش گذاشتم واسه کروسان. آها اوکی. مرسی. خواهش میکنم. بogdan? Yes. Yes, the temperature of both butter, those that used for the dough and for layering. That now he has the temperature. Check the temperature of that. Le beurre pour la pâte et pour les couches. I was like between 16 and 20 degrees. You have to be soft. You can have a look quickly. Now it's a bit hot, but it's a bit hot, of course. We have 2 hours outside. How much is it? Is it? I cannot hear. It's 18? 18 degrees. Is it 18, Bogdan? 18, 20 degrees perfect. آره بچه بهترین اون دمای بین 18 تا 20 درجه است. اوکی. Right. Now we will start with the croissant. Again, the book. Bogdan, please close there. Okay, this dough had the. Sorry, ask again. Hello. Yes, Hello. ask again, please. Hello. Yes, we are listening. Can you hear me, Bogdan? Yes, very well. Okay, so this dough that is on the table, it has double tourage, yes? You have double and simple. This one is finished. اوکی. خب بچه این خمیری که داره روش کار میکنه هر دو لایرها رو در واقع خمیر است که هر دو لایرها روش انجام داده بودیم. Okay. And it has 40 minutes, and it was 40 minutes in the freeze, yes? In the freezer? It was 40 minutes in the fridge, exactly. This one is which one I do with the machine.
And I do این خمیر است که با دستگاه استفاده کردن. Right? And this one is with the hand. و این خمیر هستش که با دست استفاده کردن. یعنی با دست درستش کردن. Okay. This with the hand. This is the machine. این کم تصویرم رفت. الو؟ Yes. Okay. I will use this one first. اول روی کره‌ای که با دستگاه در واقع میکس کرده، با خمیری که با دستگاه میکس کردن در واقع میخوان کار کنن اول. Right. Now. Cover not too much. Don't need too much flour. سطحمون یه خورده حتما باید آرد داشته باشه که این حرکت کنه روی میز حتما. We still have our 20 centimeter. عرض 20 سانتی متر. To start. همونطور که شروع کردیم. Yes. بعد به همون صورت ادامه پیدا کنه تا آخر. In the hand we will have like 22, 23. میتونیم تا 22 تا 23 سانتی متر هم انجامش بدیم. Again, I'm looking for elasticity first. خیلی آروم با حرکت بردن رو پهن می‌کنیم. Because the dough is really cold. چون که خمیر If I خیلی try to make really سرده. hard, I will break in the dough. اگر چون که خیلی سرد بوده، چون خمیرمون خیلی سرد بوده، اگه بخوایم بهش فشار زیاد بیاریم میشکنه و از هم جدا میشه و بهتره با خیلی حرکت آروم این کار رو انجام بدیم. And after that, I start to roll. و بعد شروع میکنیم به پهن کردن در واقع با بردنی. How are you at home? Are you okay? باشون پرسن اوکی هستید؟ اوکی هستید؟ راضی هستید؟ خوبه؟ The dough have to be always, you see, really dry, really nice. It's really like a baby face. البته نکتهش اینه که میگه الان خمیر خیلی تمیزه، هیچ کری ازش بیرون نزده، خیلی تمیز و مرتبه. در واقع بیبی فیس همونطور که خودشون میگن. Now, sometimes at home, we don't have a so big table. Yes. What you can do is to going down one part of the dough. اگر زمانی که تو خونه میزتون زیاد پهن نیست و فضا ندارید، میتونید به این صورت خمیر رو به یک مقدارش رو ببرین پایین، وردنه کنید و این کار رو انجام بدید. One part. و روی یک قسمت کار کنید و احتمالاً بچرخونید و روی قسمت بعدی کار کنید. و زمانی که میز بزرگ ندارید. Half, you make the other one. Because I know at home we don't have so big table. آره این روشی است که برای بچه‌ای که تو خونه پهن ندارن. Is that we have the same. نکته مهم اینه که باید هر اندازه خمیرمون خیلی مستقیم و یعنی یک اندازه و یک دست تمام طول خمیرمون یک عرض باشه. Looking for 22, 23. I'm here. نه آره این هدفشون بود که حداقل 22 23 سانتی متر باشه که هست. چون خمیر اون موقع 20 سانتی متر بود، نه می‌خواستم به 22 23 سانتی متر برسه. Now, of course, with hand it's a bit more hard. That's why if you don't have, you're not enough strong, but you don't like to make so much at one time, because you put 16 croissants. You can also take the dough, prépare la pâte pour faire les croissants. cut it in half, put one part in the fridge, and working with the other half. اگه برای اینکه زمانی که مقدار کروسانتون نمیخواد تعداد زیادی داشته باشیم، میتونید یک مقدار نصفش کنید، نصف خمیرتون رو بذارید توی فریزر و روی نصفش کار کنید و انجامش بدید.
Yes. با توجه به گفتیم 16 Here we 17 have تا like a کروسان 4 میده. or 5 millimeter. 4 تا 5 میلیمتر قطر خمیرمونه. We don't see too much, but we have like a half centimeter. I don't know if you can see. این الان حدود 5. اگه میتونید آره مشخصه 5 میلیمتر هست. 4 5 millimeter. Okay. Okay, great. This is what we're looking for. We can go to 3, but it's nice to have 4 5 millimeter. You have really beautiful. با قطر 3 میلیمتر هم میشه ولی 4 و 5 میلیمتر بهترین در واقع قشنگترین شکل کروسان رو به شما میده. یه دونه کم میکنم. And we're looking a little bit more because with hand the dough is elastic. When I go to move it, it's going back. چون که آره وقتی دارم با خمیر کار میکنم چون خمیر خاصه کیسانی داره. آره چون که دنبال قطر 23 24 سانتی متر در واقع عرض 23 24 سانتی متر هستن چون خمیر حالت کیسانی داره بس برمیگرده بنابراین باید روش کار کنین مرتب به اون اندازه‌ای که مورد دل خواهتون هست برس چون برمیگرده خمیر دوباره. Now, some professional like to use this. This is a bicycle. If you know, I don't know if you اینها رو know. دارن که اینا بهش میگن چند چرخه در واقع 2 چرخه که نمیشه این چرخه استفاده میکنن کسی که داشته باشه اگه داشته باشه. Okay. With 12 centimeter. If you like to use these things, it can help you. All right. اگه چنین وسیله داشته باشه خب خیلیتون خیلی کمک میکنه دیگه یک دست انجام میدین. اگه ترجیح کنین خمیرش مرتب برمیگرده و این برای همین دوباره باید یه خورده بردنه بزنن که این برگشتش رو دوباره جبران کنن. Or use this kind of thing. Okay, for the school, okay, for your children. And you can just make 6, 12, 18, 24, right? Hello. It will be 6 centimeter. Sorry, how much it should be? I couldn't hear. 6 or 7 centimeter. باشه برای کسایی که باشه 6 تا 7 سانتی متر میتونه در واقع اندازهشون باشه، قطرشون باشه، در واقع عرضشون باشه ببخشید. عرضایی که برش میدیم میتونه 6 7 سانتی متری باشه. You can make first a square. If it's 6, of course, it will be 12. If 7, it will be 14. Okay. Right? We getting you first. We make like this. It helps you to have a nice triangle. Okay. Right? If you like. Right? First, you make like this. Right? This is the one good idea. If we like. If you don't like it, you're a master already. You just enjoy getting. میتونید خیلی بچه یا میتونه به همون روشی که الان اول مستطیل ها رو مشخص کنید و بعد برشش رو بزنید. اگر نه خیلی اوکی و پروفشنال باشید و راحت باشید براتون همینجا برش رو میتونید بزنید. Of course, people they say yeah, but if it's like this, the triangle is not in the middle. Because we have one right side and one diagonal. توی الان توی مثلثی که ایجاد کردم یک سمتش مستقیمه در واقع قائم و زاویه است در واقع درسته؟ آره قائم و زاویه. I invite you to always take the half of the dough at home because 1 kilo 300 is really a lot to move. آره باشه همیشه میگه وقتی میخوایم تو خونه انجام بدید همیشه با نیم کیلو انجام بدید که
با 1 کیلو بخواد انجام بدید مقدار زیاده بهتون کرواسان میده و در واقع اضافه است. مقداری که توی خونه بهتون توصیه میشه همون با 1 کیلو هست. The fashion about the croissant, as you know, the croissant is not coming from France, but from Vienne, from Austria. That's why the name is viennoiserie. نکتهش رو میگم بچه این که چرا میگن چرا کرواسان در واقع کرواسان جزء شیرینی‌های وینر میشن، به خاطر اینکه اینا اصالتا از ابتدا اورجینالی کرواسان فرانسوی نبوده و از وین اومده و اینها جزء در واقع شیرینی‌های وینر میشن. که من فکر می‌کنم تو فارسی هم همین اصطلاحو به کار میبرن بچه‌ای که تو کار شیرینی‌ها بیکری هستن. Yes. Right. This what we like. If we make the French classic croissant, we opening here 2 or 3 centimeter. باشه اون برشایی که وسط ایجاد کرده بود اون سری اول برای همینه که الان این برای اینه که این قسمت وسط رو از هم جدا کنیم. And we How go much? It is 2 centimeter? It's like 2 centimeter? Yeah, 3-4 centimeter. Yes, we are here. Yeah, 3 تا 4 سانتی متر برش میزنیم وسط خمیرمونو و لایه‌شو به عقب برمیگردونیم. خمیرمون چون کشسان هست تا جایی که میتونیم بچه‌ها میکشیمش. قسمت بالایی که اضافه شو هم که The second step is here. 2 or 3 centimeter. Right? Okay. Then we opening like outside. من پیام دادم. Right? Yes, we going here. فرستادم که یادم باشه. And after that from the punch, I will roll it slowly. از همون قسمتی که به عقب برگردونیم در واقع از همون قسمت در واقع تا خوردگی رو و رولینگ رو شروع کنیم. I don't touch here. اصلا وسطش رو میگه تاچ دست نزنید در واقع لمس نکنید. از کناره ها. فقط از کناره ها و از لبه ها. This is one style. Just a second میشل. بچه‌ها میکروفون یک نفر روشنه و من همزمان نمیتونم میشه رو خوب بشنوم. اگه لطف کنید میکروفونتون رو آف کنید ممنون میشم. صدای موزیک میاد و من نمیتونم بشنوم. آقا حافظ شما هستید؟ Just a second please. میشل بودن. Yes. شما هستید آقا حافظ؟ آقا حافظ هم فکر نمی‌کنم باشه. بچه‌ها میکروفوناتون آف کنید چون من واقعا نمیشنوم. Sorry. Yes, Michel. All right. This is one style, which is more fashion now in France. Is to don't opening. If you like, you just make one small here, and again we keep it small. اینم روش دیگه میتونید اون برش رو ندید و خیلی راحت This is a new, little bit like a new style. It's have a small croissant but really high. این روشی است که برای داشتن کرواسان کوچیک ولی در واقع حجیم استفاده میشه. And the old fashion we can say, what we also like people. There is some crispy croissant. I take off here, then I'm sure I have a nice butter. اون تیکه بالا رو میبرن که بدونن قسمت بالا بسیار صاف و منظمه. Like a thing. I will opening again. The corner is going outside. Like این گوشا رو حتما باید رو به بیرون تا کنی. You see? And I really insist to go outside. You see my hand is going like a swimming. حرکت دستاشون به سمت I'm going بیرون outside. I don't stay here. I go here. I don't touch here. قسمت وسط رو لمس نکن. And I will put back this thing, the punch. I will put here. و لبه ها رو به داخل به این سمت به این صورتی که می‌بینید و این فکر می‌کنم این برای so it is because not to let the dough to open. Right, this is one style. This is another style. This is another style. این دو روشی است که انجام میدم بچه کرواسان رو که من فکر می‌کنم اون روشی که تا کردن اولین روشی بوده که قبلا استفاده می‌شده برای کرواسان.
Just try to have a nice elasticity and make what you like. You can open it a little bit. You can make a smaller one. Now is the real fashion in Paris to have a small croissant. Hello. And to be really high with a lot of lip. نکتهش اینه که زمانی که خیلی کش میاد ما تا رولای بیشتری رو خواهیم داشت توی کراسان به شکل خوشگل‌تری. And we have 1 2 3 4 almost 5. این بخاطر اینکه خمیر رو به حسابی به خاطر کشسانی داشته کشیده و مثل رولای بیشتری داشته باشه. این شکل اورجینال و اولیه است. Represents the Turks flag. آره بچه‌شون داستان برمیگره به این شکل ماهی که روی پرچم اتومان ها بوده در واقع. فلسفه شروعش بوده. حالا داستانش رو قبلا ما برای بچه‌ای که دو گروه قبلیمون بودن با پاتریک تعریف کرده بودیم. و این دقیقاً نماد همون ماه هست، ماهی که روی پرچم اتومان ها عثمانی ها بوده. I have to make quickly otherwise the dough start to rise and then we have a problem. If we have a problem, we just stop. We put everything in the fridge. We're cutting in a triangle. And then you put in the fridge like this with the plastic. Wait 5-10 minutes and take back. باشه اگه مشکلی داشتی اما که باید خمیر به همین صورت کشسانی و اینها میشه باش کار کرد. حالا به هر دلیل اگه خمیرتون یه خورده مشکل داشته باشه روش یه تیکه پلاستیک بکشید همون به صورت مرتب. حتی اگه زمانی که مثلثی برش داده بودیم برش هاتون رو توی یخ برای 5 تا 10 دقیقه توی یخچال نگه دارید تا خنک بشه و دوباره برگردونید و باش کار کنید. بعد زمانی که زیاد طول کشیده کارتون و خمیرتون می‌خواست از دست داد در واقع که احتمالاً خاطر آب شدن کره. Some people prefer to roll in the other way. We make the same. We roll it, but we don't touch here. We keep it here. این اومده برعکس جهت شو دیگه برعکس گرفته. اگه کسی راحت تر باشه بتونه تو جهت برعکس بعضی این کارو انجام میدن. بعضی از بیکرها به این صورت به این سمت مخالف رول انجام میدن. Simple one. 1 2 3 4. Classic. تعداد لایه‌هاش هم بچه‌ها 4 تایی هستن. Luxe pâtissier. And because I'm French and a little bit rebel, I like to make just my way. No style is a style. این روشی هست که خودشون دوست دارن به این صورت در واقع درستش کنن کروسانشون رو. چون در واقع روشی هست که فرانسوی می‌کنن. اون روشی که قبلی بود و در واقع توی وین به کار می‌بردن. کروسان باش به صورت شاخ هست یا ماه. مرسی بودن. Everybody stay here. Nobody is go. Not too much boring. No. I like it. I like to be with you. It's so nice. Really, I'm really so proud and so happy to be with you guys in Iran. And I hope احساس افتخار میکنم و خوشحال هستم که با شما هستن از ایران و دوستان که بیان انشالله که دفعه بعد بتونم بیان انشالله که نگفتم بیان ایران و از ایران انجام بدن کارشون. Okay. Guys, now what is important is to put the punch just a little bit under. چون نکته مهمش اینه که برای قرار دادن کراسان حتما این لبه مثلثی رو حتما زیر در واقع قرار بدیم. زیر بیفته. So we don't put like this. آره و بالا نباشه. We just put. حتما رول بشه. آره. You put just like this.
قسمت اون سوزنی و مثلثیش رو حتما باید پایین قرار بدید. For a rational oven, 60-40. Could you please tell the degrees and time slowly, Bogdan? Yes, what's the question? For rational, what was for what? I didn't. The dimensions of the rational, no? It can be exactly some rational. For we say gastronome is N1/1, which is a bit smaller, but it would be like 12%. No, about the time and degree, please. The time for baking, you mean? For baking, for rising now, if I'm in my home, I have not so much choice. So he's going to let it to rest, yes? In this time it should rest. Michel? Yes. No. Hello? Hello? Okay, for the rest, there are few options at home. We boil some water, we cook some water. And yes. Make heat. Make the tea. For the tea. You can put in a form like this. Like this. Hello, Bogdan. Could you please have the microphone close to Michel here is important because I'm going to explain them. بچه برای داره در روش‌های رو میگه برای بچه‌های Okay, what I can offer people at home. بچه برای بچه‌ای که تو خونه هستن و میخوان چون این باید پروف بشه در واقع برای اینکه برایش در واقع دستی این کار انجام بدن برای کسایی که تو خونه هستن و دستگاه ندارن از طریق آب گرم حالا من میخوام دقیق بهتون با نکاتش رو بگم به چه روش انجام بدید. Right guys, at home you take something like this, can be smaller. You boil water, hot water, 60-65. You put inside. آب 60-65 درجه آبی که جوشیده در واقع آب داغ رو میریزن توی یه ظرف به این صورت بستگی به اندازه ظرف داره. We need a minimum of 65-70% minimum of humidity. How much? 70? 75, between 65 and 75% of humidity. باشه به 65 تا 75 درصد در واقع ما رطوبت نیاز داریم برای اینکه کروسان هامون در واقع بیان بالا و حجم بگیرن. Yes? Yes. At home, you have just a classic oven. You will just opening your oven. We go there. Your oven inside is always 25-30 degrees because it's inside your home. You have the hot water. Okay. یه ظرف آب جوش رو توی فرشون قرار دادن. Rational, but it's the same. At home, you put the water. Right? Hot water. الو. الو. الو بگم. After painting first, put the croissant inside, right? And you close. It don't is off. The oven is off. It's just heating. The oven is heating now. It's off. It's off. No, I mean, how should people do it at home? Yes, at home. At home, yeah. At home, your oven is off for 2 hours, 2.5 hours. Just put the hot water inside. برای بچه‌ای که این دستگاه من الان یادم رفت اسم دستگاهی که دستگاه پروف رو به چه صورت حالا من اصطلاح شدم اگه دستگاه پروف ندارین آب 65-70 درجه رو توی یک طبقه فرتون قرار میدین و سینی در واقع کروسان رو روش قرار میدین و در رو میبندین و تو اون دما در واقع دمای همون دستگاه پروف رو ایجاد میکنید برای کسایی که تو خونه میخوان کار کنن. One egg really good like this, very liquid. It's just yolk or a complete egg?
Yeah, just one egg. No, one egg. A little bit of salt. یه دونه تخم مرغ با یه مقدار خیلی کم نمک. The white, the albumin. 2 ساعت. خاموش باشه برای بچه پرسن که اوکی. مقدار خیلی کمه از نمک رو به تخم مرغ اضافه برای روکش کردن. برای توی فر خاموش برای چون یک فضا داریم و درش بسته میشه آب 65-70 درجه رو قرار میدیم، سینه فر روش قرار میدیم و در فر رو میبندیم تا اینکه خاموشه در واقع. Now, two possibility. Again, I like to give a choice. You can painting just like this. You take the eggs. You take off the excess. باشه یکی از روش‌هایی که میشه تخم مرغ رو روی سطح کراسان مال به این صورت هست در جهت برش ها در واقع هست. Right. در تا خوردگی. Here. We will paint 2 times. This is the first time to have a really nice gold color. If you want to paint on one time, you use only egg yolk. But we're going to paint 2 times. This is one time, one way. The other way, what I prefer is to paint in this way. Because اون روشی که در جهت تا خورده بود اون یک روش بود و این روش دوم هست که بعد در واقع به صورت قائم بر اون تا خوردگی ها داره. This is what I like. تخم مرغ میماله به سطح و خیلی نباید بمالید این کار. Because I will touching here, but I don't touch the leaf because my brush is flat. I'm not like this. باشه نکتهش اینه که زاویه براش هم خیلی مهمه که دقیقاً به صورت کاملا افقی عمود بر کراسانمون نباشه. نکتهش اینه که ترجیح که کراسان تخم مرغ 2 بار مالیده بشه روی سطح کراسان. To make quick and nice. Right? Okay. This is important. My brush is flat, and I'm going just following. زاویه برش مهمه که الان صاف باشه و قائم بر اون نباشه. Because the dough is not rising. It's easy. It's hard. So we can see that we have yellow, white, and this is what we're looking for. آره این روشی که استفاده می‌کنم باعث میشه تا این سطح کراسانتون یک دست اون رنگ زرد رو نگیره و به صورت زرد و سفید بشه. یک لایه زرد میشه در واقع یه لایه هم سفید. For me, it's always important that we enjoy what we do and to don't put too much rules because now is a million of people making croissant and it's million way of to make it. This I don't believe that someone have the good one, the perfect one. I like that everyone make his croissant and find his way to be happy making the croissant. روش‌های برای تهیه و در واقع تهیه کروسان روش‌های خیلی زیاد رو به کار میبرن ولی خب اصلا خودتون رو نمیخواد درگیر این روش‌های خیلی زیاد کنین چون با هر روشی که انجامش بدین مهم ریزالت خوبیه که بگیرید و کروسانی که تهیه می‌کنید هست. And because I'm falling like this, I don't touch. پایین رفتن از پله میگه. You can see here, I don't touch it. I go down. I don't touch the leaf. I'm going down. I don't touch the leaf. Going down. نکتهش اینه که اون لبه ها رو نباید تخم مرغ کنید که بروس رو به پایین میاره در واقع با اون لبه ها ارتباط نداره فقط روی سطح ها مالیده میشه. Now, that's it. We just go like this. Try to go really down and don't leave like this, like I don't know the name of this, but too much eggs, right? Don't make this. مقدار زیادی. آره میگه این مقدار زیادی تخم رو به این صورت روش قرار ندید چون جالب نمیشه. Right.
This to make one time before, it helps to have a dry croissant at home, and it helps to have a really beautiful colors. Now, for professional, or for women, or I don't know, kids, Hello, Bogdan. I cannot hear Michel now. It's breaking again. At this moment, you can just put in the freezer, okay? And you can cook in 2 days or in 3 days, 4 days maximum, because the yeast will lose its power. But 2 days or 3 days in the freezer is no problem. That means that you can make the croissant on Monday and cooking on Wednesday. بچه میگه میشه این خمیر رو مثلا یکی دو روز توی یخچال اگه نیاز باشه قرار بدیم، ولی بیشتر از اون نه، چون که اون مخمر دیگه اثرش رو از بین میبره، اثر مخمر از بین میره در واقع دیگه، اون حجمی که گرفته از بین میره. Okay, so now croissant should rest. Because we have to make so much every day. Hello. It's better to make a lot of croissant 1 or 2 days, put in the freezer, and just cooking what you need. No more than 4 days. بچه میتونیم مثلا وقتی هر تعداد خواستین کروسان اینجا رو تهیه کنیم و یکی دو روز توی یخچال فریزر قرارش بدیم و بعد رو زمانی که نیاز داریم و همون 1 یا 2 روز بعد پختش کنید، به اون صورت نگهداریش کنید. بogdan, sorry, Michel, it should rest now. These croissants should rest. Hello. Yes, 2 or 2.5 hours resting time. اوکی بچه‌ها، وقتی کروسان توی مرحله از 2 تا 2 ساعت و نیم استراحت میکنه، همون استراحتی که انجام دادن به اون روش. So Michel, could you please explain about those persons, because now there are some who have proofer. For those who have proofer, how much it should rest in the proofer machine? Oh yeah, for the rice machine, for the professional. You can put, please, steamer. You can be 65 Bogdan, I degrees. cannot hear Michel, sorry. Yes, yes. Hello. Bogdan, let me know, because they ask me for those who have proofer. You have to be minimum 65% to 75% of humidity. And we'll be ready for 2 hours. Minimum. After 2 hours, you have to check. پروفر 60 تا 70 درجه است، میگم برای همینم برای اونها آب جوش 65-70 درجه رو قرار میدن. Because every rice room are totally different. This I can say 2 hours, then people they say, you say 2 hours. It can be 1 hour 45, which is the minimum, and 2.5 hours or 3 hours. Because the temperature is the most important. The temperature you have to be between 23 and 27, really big maximum 27. The best quality, 25, 24, 25. It's the temperature of outside, it is? Temperature outside or inside? Because it's breaking for you when Michel is speaking. Now I think I should go and come back again maybe. Hello. Yes. I hear you like breaking. Resting. So for resting in proofer, he explained, yes? Yes. So could you, Bogdan, I can hear you very well. Could you please repeat it for me, because I couldn't hear Michel. It was breaking all for Michel. In the proofer, the ideal temperature is 24 or 25 degrees. Okay. Yes. And then the duration. 3 hours can be also. Oh, you see, I cannot hear Michel. Just for Michel, I have problem. Yes. Humidity about 65% to 75%. Yeah. And duration. Yes. Okay, 2.5 hours, 3 hours. About. Yes, but each device is different, so you have to check it by yourself.
بچه‌ای که برای دستگاه پروفر پرسید بچه‌ها ببخشید من اصلا صداشو واقعا صدای میشل رو خوب ندارم وقتی که صحبت میکنه 65 تا 75 در واقع درجه رطوبتش هست برای 2 ساعت و نیم نهایتا 3 ساعت. Yes. All right. I want to explain something quickly. Some people want to have quickly the croissant, and they put the temperature higher, like 28, 29, Hello. 30 degrees. Hello. And what happened? We have a big croissant outside, but inside is totally closed. Hello, Bogdan. Space. Hello, sorry, Bogdan. Hello. Yes. Hello. Hello. Yeah. Bogdan, can you hear me? I cannot hear Michel. Sorry. Hello. We do it again. Hello. Yes. آقا حافظ شما هستید اینجا؟ الو. We can hear you very well, Hadi. من یه لحظه ببینم آقا حافظ هستن توی برنامه. من واقعا نمیشنوم. فکر نمی‌کنم آقا حافظ. الو بگم. صدا اوکی هستی جون؟ من متاسف صداشون رو ندارم. اشکالی نداره. مرسی. الو بگدان. من صدای شما رو خیلی واضح شنیدم ولی صدای اونا رو ندارم. تصویرشون هم رفت بسن. الو. For the people who use the بگدان. machine. I cannot hear you. الو. Bogdan, can you hear me? I cannot hear you well. I could hear one of the participants very well. She talked to me now. I could hear him, but not you. It's breaking for you. And it's far and breaking. Okay, let's continue. Right. Yes, please. Yes. So what is he's going to do? Machine? What he's going to do? So which dough it is, please? Again, you can see here maybe better. Is half centimeter. You see 5 millimeter. 5 millimeter. Right. Which dough it is? Which one? Which dough is the dough? Which one it is? The same dough we use for the machine. Hello, Bogdan. This one is with the machine. Yeah, that's the dough which was prepared by the machine, in the kneader. بچه این خمیری هستش که بچه برای من عذرخواهی میکنم واقعا که نمیتونن صدای اونها رو خیلی خوب بشنن. این خمیری هستش که با دستگاه میکسر درست کرد در واقع. این برای بچه‌هایی که دستگاه دارن انجام داد. میخواد با اون دستگاه کار کردن. Bogdan, is he going to again shape the croissant? If you like, Hello. Hello, Bogdan. Michel? Michel, just to make Michel? Bogdan? Sorry, Bogdan, can you hear me? Very well. Okay, but I cannot hear you well, first of all. Second, what he's going to do to make croissant again? So, if you like, Michel suggests to make pain chocolat this time.
بچه‌ها ببخشید این بار میخوان در واقع پنج شکلات یا همون نوع شکلاتی درست کنن با همون خمیر. بچه من واقعا باز عذر میکنم از شما، چون من واقعا صدای فکر کنم خانم مجلسی بودم فکر میکنم، من این نکردم که بچه‌ها یه لحظه با من حرف زدن، صداشون خیلی خوب داشت. صدای این اون قسمت رو در واقع ندارم، صدای بogdan و میشل رو ندارم. Okay. Can you see it? So it's 10 centimeter. I don't know. I cannot see. It's 10 centimeter. Allô? This is the chocolate bar for the pain au chocolat. Yes. And how long it is? Is 10 centimeter or how long it is? No difference? Yes, 10. No matter? Actually, it's 8. Chocolate is 8, and I will take 9. Okay, 9. Right? So the dough should 8, be bigger 9. than the chocolate, yes? Yes, yes. I will explain why. بچه‌ها این برای If we نون don't have شکلاتی باید this اندازه machine, طول برشمون در واقع عرض برش خمیرمون نسبت به شکلات یه خورده بزرگتر باشه. یعنی فکر می‌کنم شکلاتش 8 سانتی متری، جوری که من شنیدم 8 سانتی متری برش میدن. یعنی اندازش و اون نونشون 9 سانتی متری برش میده. بogdan؟ we like to cut with a الو؟ bread knife. Bread. Because you give a really nice Okay. leaf. You can see this is the dough. The chocolate. I will leave it like this. آره این اندازه که گفتیم نون باید خمیر کم بزرگتر از اندازه شکلات باشه از لبه. من ببینم آقا حافظ هست که آقا حافظ اگه میشنون. حافظ. And if you have the bicycle, if you like it. It's like this. If you have it. Okay. But I like just a mess. Right. The good dimension would be for me 15. Some people go to 17. For me, it's too much. Allo. 15 is really nice. 14, 15 is nice. بچه شما میتونید میشل و بogdan رو خوب بشنوید؟ خانم چیز فکر می‌کنم شما یک نمیدونم حالا کدوم که از بچه‌ها بود که گفتید خوب میشنوید. فریال. یس خانم فریال شما بودید به من گفتید میشنوید؟ منم صداشون رو خوب دارم خانم هستی. الو. الو. نه منم اصلا صدا ندارم هستی جان. آره من اصلا صداشون رو خوب نمیشنم. من با صدا رو در واقع انگار قطع و وصل میشه، بریکینگه و من خوب نمیشنم وقتی توضیح میده که من بخوام. حالا حتی از روی شکل میتونید ببینید خب مشخصه دیگه برش هاش، این که برشش رو نصف کرده، ولی برای اینکه من توضیح رو بخوام بدم متأسفانه من نمیشنوم درست. دقیقاً منم اصلا صدا ندارم. آره من با قطع و وصلی و پارازیت میشنم. برای همین خاطر آقا حافظ الان هستش. بogdan sorry I need to hear you. Allo. Can you hear us? Allo. Allo. bogdan can you hear me? Please put the microphone. I don't make it like I don't know closer or what.
الو بچه‌ها از روی شکل اگر بشه ببینید فرمی که داره کار میکنه، چون من واقعا نمیشنوم الان بخوام از روی توضیحی که داره میده توضیح بدم و به شکل به کاری که داره میکنه خیلی دقت کنید فقط. الو بogdan میشل. Bogdan, I now just I could hear yes, it's like a little bit I could hear you. I cannot hear well, not to understand. No problem. That's okay. Okay. All right. This It's better now. this dimension. I like to put my finger here. You're going very well here. باشه لطفاً به شکل خمیر خیلی توجه کنید که زمانی که من واقعا نمیشنم که بهتون توضیح بدم از روی شکل متوجه بشید. I like to put the other one where it's closed. Keep it very well here. الو آقا حافظ سلام. This الو one have to be in the middle. الو آقا حافظ. یعنی اینترنت گوشی من مشکل پیدا کرد. الو Okay. Have you seen it? الو آقا حافظ سلام. آقا حافظ شما سلام. میتونید جان. بogdan و میشل رو بشنوید چون من نمیتونم بشنوم و برای بذار من من الان ببینم که نمیتونم توضیح میتونم بدم. صداشون رو داشته باشم. از بچه‌ها اجازه خواستم بدید. فقط ببینن اگه صدای منو خوب میشنون. بذار من یک ایرپادم بذارم. Right. الان من The صدای other شما رو way. خیلی خوب میشنوم. Can you follow it a bit? نشون بده Other دیگه. way. I can put directly in top here. Right. صداشون میاد ولی خیلی واضح نیست متاسفانه. میشه حالا باز برای من آره برای من قطع و وصل میشه و من اصلا نمیدونم چون مقطع three. نمیتونم چه توضیح بدم چون بعد بچه‌ها حالا هم واقعا نگاه کنن شکلش من تا برای جایی که میشنوم سعی میکنم برای از روی دوستان شکل توضیح کاملا بدم. مشخصی وقتی توضیح در انجام میدم ولی من توضیحشو نمیشنوم. بذار حالا من تا جایی که میتونم برای دوستان توضیح میدم و حالا ادامه میدیم دیگه. خمیر شکلات اولو که دوستان روی سلام. لبه اول میزنن میکنن و شکلات روی لبه تا شده میذارم میکنن. این کاری که من میبینم الان انجام میدن و بله. توضیحی بده رو من نمیشنوم. مرسی آقا حافظ. واتساپ هستی؟ خواهش می‌کنم. دوستان سلام مجدد. Right. I hope that people stay with us in the hands. Hafiz, Hasti, are you Yes, there? yes, Bogdan, I'm here. Hasti has problem in the hearing voice of the Okay. Michel. Now I'm translate for the student. آقا حافظ من شما رو خیلی خوب شنیدم. من نمیتونم چون This is one way, guys. If you like, depending what you like again, they can be also longer, can be 17. Bogdan, we don't have your voice. Right? Like this. And now like it's to be in better, Bogdan. Your voice is not very good. With one hand, what happened? It will be here. One more. Then I will be pushing a little bit. So one more. Again, these things, the close is in the middle. Again, pushing like this. خب دوستان ما دوباره از وسط میبندیم خمیر رو و فشار میدیم خیلی آروم. Right. It's important that it's there like this. One is row, one in top of the other one. One is row, because one is خیلی rising. مهمه که این دو تا حفره رو داشته باشین. This one will moving like this, and step by step rising. The chocolate will be here. چون وقتی شما فشار رو میدین شکلاتتون اینجاست و شما دو تا لایه شکلات باید داشته باشید. It will be rising and going one in top of the other one,
and then we have no chocolate here. Right? This is راجع important. به گذاشتن شکلات داره صحبت میکنه که میگه اگر تو این دو تا You have to be in قسمت top like بذارید شما this میتونید when به it is صورت raw, مساوی شکلات to رو be like پخش this کنید when it is داخل cooked. خمیرتون و میگه به این صورت در نهایت بعد شکلات‌ها رو بذارین که شما بتونید در نهایت نونهای خوبی رو ارائه بدید. آواز من شما رو خیلی خوب میشنوم. من تعجب میکنم، پس من میگم میکروفون من یا گوش من مشکل داره. نه یه ذره الان صداشون هم بهتر شد دوتاش. این نکته که هست، این لبه‌ای که آخر میمونه حتما باید تو زیر قرار بگیره، حتما خیلی مهمه. لبه تا خوردگی باید بره پایین. ببخشید هستی جون میشه سوال کنین عرض و طول این خمیر جان. چقدر بود؟ این که yes. Michel, can you hear me, Michel? Bogdan? Yes, what's the question? فکر کنم صدای منم نمیشنون. Bogdan, how much should be the size of the dough for pain chocolat? The weight and the length. The size? The size of the dough, yes. Size? Beautiful. Really nice croissant. We need, we can say... Not for croissant, for pain chocolat. For pain chocolat. Pain chocolat, the really nice thing is 15. Maximum 16. 15 نهایتاً 16 طولش باشه. 16. And beautiful, you can see here is 8 centimeter. 8 سانتی متر. و عرض 8 سانت. Very nice, but you can طولش see هم 8. 15 نهایتاً 16. Maybe here 20, 28. This is 8, right? دوستان 8 سانت باید باشه دیگه در واقع. 8 در 15 در 15 شده. Okay, I got it. Yes. Great. Got it. Thank yes, you, Patrick. Thank you, Michel. A good croissant, good pain chocolat, it has to be 80 grams, and with the chocolate, it can be 90 grams with the chocolate. دوستان 80 گرم وزن خمیرها هستش که با 10 گرم شکلات 90 گرم در نهایت 4 millimeters. 5 چاکلت ها هستش. 16 maximum, 15 for me is enough. Centimeters, which we have 3 millimeters. Here, 3, 4. We have 15 centimeters. قطرش هم باشه با 3 میلیمتر باشه. الان خدا رو شکر. And 8 centimeters. One, two, and here I can play. I can put like this and go a little bit like this. I roll it. Make sure again I have the chocolate in top, another one. دوستان در آخر شما یک فشاری رو ایجاد میکنید که دو تا شکلات ها در واقع بالا و وسط قرار بگیرن. همونجور که روی تصویر داریم بهتر می‌بینید. کلاسیک. with more modern. Right? If you put it in the freezer for tomorrow, or after tomorrow, or next weekend because you have some friends, put in the freezer, stay like this. You just need 4.5 or 5 hours to rise it. دوستان شما حالا اینی که الان نشون داد داخل فریزر گذاشته بود و همونطور که می‌بینید میتونید الان داخل فریزر بذارین و فردا ازش استفاده بکنید. ما الان داریم تکنیک براشینگ استفاده می‌کنیم و از در واقع زرده تخم روی پنه شکلاتمون استفاده می‌کنیم. Rise time. Put some eggs again. دوباره تخم مرغ میزنیم روی پنه شکلات.
You need the space because you will be rising. چون نیاز به فضا داریم بین تک تک پنج شکلاته ها، چون اینا هر کدوم شروع به حجم شدن میکنه. Voilà. Right, if you have one more, keep with the friends. که می‌بینیم ما یه فضای دیگه داریم، میتونیم یه دونه دیگه پنج شکلات هم داشته باشیم. Hope you enjoy. گوشای من. حالا الان میشل میاد توضیحات مربوط به فر رو میده، اگر نداده بودم من دوباره براتون ترجمهش کنم. Dear Bogdan, can you explain about the temperature of the oven and some description about that? Temperature of the oven and what else? Yes. The oven, the temperature, the moisture. So about the temperature in the oven. All right. For home, first for the people at home. برای کسایی که در خونه. 2 hours less or more rising. نزدیک به 2 ساعت شما the croissant outside of the oven. ور اومدن خمیر دارین داخل اوونتون. بعد heat the oven. If it's at home, if it's gas or electricity, you have to be 200 degrees. اگر گازتون در واقع الکتریکی هستش یا گازی هستش درجه 200 درجه باید باشه، 200 درجه سانتیگراد. Yes. Okay. When the oven is ready, وقتی اوونتون به درجه 200 رسید 15 minutes, 20 minutes. شما بین 12 تا 15 دقیقه. You paint again with the eggs. One more time. چون بعد از 12 تا 15 دقیقه یک بار دیگه براشینگ میکنید روی پنه شکلاتتون. You have to brush but slowly because you'll be rising. Then more fragile. خیلی بعد آروم این اتفاق بچه‌ها بیفته چون شما در حال پروف کردن پنه شکلاتتون هست. اوکی؟ And then you just put in your oven. You put the temperature at 180 and you put for 20 minutes. Michel, can you explain again this section? Sorry. Can you explain again about last part? All right. We preheat the oven at 200 degrees. دمای 200 درجه برای گرم کردن. We brush again the croissant. دوباره ما کروسان رو براش می‌کنیم. Try to put in the middle. می‌ذاریم. وسط فر باید حتما بذاریم. Put the oven at 190 degrees. دمای فر رو روی 190 تنظیم می‌کنید توی 20 دقیقه. اوکی؟ Yes. If you have at home electric oven with ventilation, اگر شما فر برقی دارین که سیستم ونتیلیشن رو داره،
یا سیستم در واقع If it's like this, you have to put 180 degree. And شما in the باید دما روی half 180 درجه time, بذارید like و 10 در minutes, وسط این زمان یعنی you have سر to 10 turn دقیقه the plug, the tray. شما باید سینیتون رو بچرخونی که کاملا به صورت مساوی نونتون پخته بشه یا پناه شکلاتتون. Yes. آقا حافظ عذرخواهی Yes. امکانش هست Because when you have a ventilation, هم اگه میشه توضیح the بدم heat going to the door and cook the first croissant next to the door before the which one is behind. Just after 10 minutes, just open the oven and turn back the tray and put back. دوستان Then you have دقیقاً a بعد nice از unification. یعنی وسط و پختتون که رسید شما برای اینکه یک دست خمیرتون و در واقع نونتون پخته بشه یک بار کاملا اون خمیری که اون جلوی فر هستش و جلوی شیشه هستش رو کاملا به صورت موازی برمیگردونید تا قسمت‌ها به صورت یک دست بپزید. Yes, okay. Thank you, Michel. And if you have like in France, or I have here, it's named a floor oven. And you have to be 200 degree for 20 minutes. اگر فرای Which داشته for باشین که me is جریان the هوا best رو way to cook the croissant. داخلش دارن دمای 200 درجه رو انتخاب میکنیم برای این اتفاق. Okay? I hope you understand me. Thank you, Michel. دوستان سوالی هست بپرسین؟ متوجه شدین همه عزیزان؟ هست بپرسین توی فر رشنال چجوری پخته میشه؟ Michel, could you please tell me about the rational, I mean combi oven. If you have the combi oven, the brand name is Rational. Yes, the combi oven. Yes. If you have the rational oven, you have a program normally for viennoiserie. I'm sorry, I don't have a rational here, but I know you have a program where you can put a little bit of a steamer. Because the problem with the combi or ventilation oven, the croissant will be really beautiful, but it will be dry really quickly. Because it's a ventilation, it's how we can say, is a hot. What's the air? Air. Yeah, it's hot air. And what happened is the ventilation will take out the humidity of the croissant. And actually, you see the fat of the dough because it's too high. What I suggest for the rational is to put the speed for ventilation slow as possible, and to put like 15 or 20% of humidity. 15 to 20%. What I can suggest for rational to have a beautiful product. Thank you. Can I explain for students? There's too much. خب دوستان راجع به فر رشنال توضیح دادم. گفتم من فر رشنال ندارم که دقیقاً بهتون بگم، ولی شما باید کمترین تبادل جریانی هوا رو انتخاب بکنید، رطوبتتون بین 15 تا 20% باشه تا بتونید کروسانتون رو بپزید. ما سال پیشم که با کوین دوره رو برگزار کردیم فر رشنال داشتیم. هستی خانم اگر اون رسیپی که ما سال پیش با پاتریک داشتیم، اگر اون رسیپی که ما با رشنال داشتیم رو داریم برای دوستان اگر بذاریم تو گروه که عالی میشه. دوستان دقیقاً بر همون مبنای پخت من حتما براشون میفرستم چون من رسیپی اون دارم. مرسی. دوستان براتون اون رسیپی سال پیش. نکتهش اینه که داره میگه رشنال بعدیش اینه که بعداً به خاطر این نون رو خیلی خوش می‌بینی، بعداً کروسان خیلی زود حالت چیز اون کیفش از دست میده. خیلی خوبی به ما میده ولی در نهایت خیلی زود ساختارش رو از دست میده و عمرش هم کوتاه‌تره. من پیدا میکنم. دوستان سوال دیگه هست؟ Do you have more question? دوستان سوال دیگه هست؟ No more question? At this moment, nothing.
Thank you so much, Michel. There's no question. خب دوستان سوالی نیست؟ یه نفر سوال داشت؟ سوال ندارم ولی می‌خواستم یه توضیح بدم راجع به رشنان و بقیه فرای کامپوکشن. If people make a croissant, if they have done, I don't know. If some people make some croissant in the same time of me, I don't know. You tell me. We have to wait almost 2 hours. What I suggest is that you try yourself to cook your croissant at home. What you can do, you can call me maybe, I don't know. دوستان میگن اگر stop now the Zoom. We can stop now to make با a ما break کروساناتونو and then to come back like in 2 hours. 2 hours, yes. We can start again in 2 hours and to see the oven. Thank you. دوستان اگر همزمان انجام دادین خمیرا رو آماده کردین که خب بعد 2 ساعت بزنین خمیراتون آماده بشه. ما یه بریک 2 ساعته رو میدیم. بعد از 2 ساعت میتونید دوباره آنلاین شین، خمیراتون به ما نشون بدین و خمیرا رو با هم همزمان بذاریم داخل فر. حسین خانم شما صحبتی دارین؟ نه خواهش میکنم آقا حافظ ببخشید من داشتم پیاما رو میگفتم بخونم که اگه سوالی هست باید بپرسم. البته شنیدم که گفت دوباره آنلاینش میکنم سوال بچه‌ها رو بخونم تو چت ها که اگه سوالی بود اون موقع بپرسم چون دیدم بچه‌ها اون موقع من میدیدم سوال میاد ولی چون ترجمه می‌کردم نمی‌تونم تمرکز کنم. یک بار سوالا رو چک کنید. من دوباره نشنیدم و معذرت میخوام من دماها رو متوجه نشدم. دمای فر و مدت زمان که باید کروسان پخته بشه رو متوجه نشدم. صدا کلا برای من رفت. راجع به دما صحبت شد. قرار شد که اگر فرهای در واقع خونگی که بر مبنای جریان کار میکنن باشه دما روی 200 درجه ست بشه روی پیشگرمایش، در نهایت برای فرآیند پخت دما به 190 میرسه و شما از دمای 190 درجه استفاده میکنید. معمولا کل این فرآیند 20 دقیقه است. 180 آقای 2 تا فر داشتیم هستی خانم، یه 190 داشتیم یه 180 داشتیم. آره مدت زمان 20 دقیقه است. بین 180 تا 190. بعد دوستان هر فر با هم فرق میکنه. یک بار شما امتحان بکنید روی 180 ببینید اگر بهتون جواب داد اون مشخصات کروسان رو داشت یا پنه شکلات رو خب اوکی، اگر نه با دما بعد بازی کنید تا به اون کالیبریشن حتما برید. متشکرم لطف کردید. خواهش میکنم. خب اگر موافق باشین میریم سراغ and come back later, or we can record the oven process and to send it to you by whatever, by WhatsApp or something like that. Or we can do whatever you want, but please let us know. خب دوستان بogdan میگه که ما میتونیم 2 ساعت دیگه آنلاین شیم یا میتونیم 2 ساعت بعد ما یه ویدیو بگیریم براتون حالا توی گروه واتساپ جای دیگه سال بکنیم. Later you going online again, it's better because the in the WhatsApp for student. Bogdan, can you hear me? حافظ ما عده از بچه‌ها رو توی مثلا گروهی که از طریق ما ثبت نام کرد. من نظرم اینه که 2 ساعت دیگه دوباره آنلاین شن دوستان دوباره بیان و آره فکر کنم اونجا راحت‌تر باشه. من به بogdan گفتم نمیدونم شنید یا نه، میخوان شما بگین که 2 ساعت دیگه دوباره آنلاین شن. من صدای شما که اصلا نشنیدم اون موقع صدای شما با پارازیت بود. ببینم میشناس. بogdan can you hear me? Bogdan? So, what have you decided? Bogdan, I think as Hafiz said, if maybe we can be online again in 2 hours, it would be better. Okay, let's do it. Okay, so it would be in 2 hours or less? How? 2 hours? Just a second, he's going to check it out. بچه ببینیم چقدر بهمون زمان میده. بچه هست. Because he didn't start.
So we need like 2 hours. Okay, so exactly 2 hours, we come back again online with بچه the پس same link. بچه با همین لینک 2 ساعت دیگه آنلاین بشید که Okay. اون قسمت بله اوکی. بچه پس 2 ساعت دیگه با همین لینکی که از قبل در اختیارتون بود دوباره وارد بشید که مراحل بعدی رو ببینید. دوستان خسته نباشین، میبینیمتون ان شاء الله. مرسی بچه خسته نباشید. فعلا خداحافظ. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye for now. مامان بیا. پیاما رو من بخونم بنویسم. تازه یه نفر میخواست بیاد تو. 2 نفر تازه میخوام بیان تو آخر. دو صدا قطع شده بود. بچه ها برای الو بچه فکر میکنم 2 نفر الان تازه اومدن تو. چقدر صدای من بد. برای بچه‌هایی که تازه اومدن تو، حالا من فکر می‌کنم صدای من رو نمیشنون چون کانکتینگ هستش. چی؟ اوکی خب من چت ها رو بخونم. اوکی چی پرسیدن؟ پروفه جواب دادی؟